وقتی بهشون میگفت درچه ارومیه داره خوش میشه، مردم بهت میخندیدن. در همین روزنامه‌های این کشور طنز نوشته شد، یعنی چی درچه ارومیه داره خوش میشه؟ من مسخره است. پس خلیج فارس هم خوش بشه دیگه. و واقعا شد. پیش بینی به وقوع پیوست. دریاچه ارومیه خوش شد. آدم‌ها روی بستر خشک دریاچه ارومیه، جایی که باید بالا سرشون 3 متر آب باشه، راه رفتند. طوفان نمک رو دیدند. اونجا باورشون شد که نه، مثل اینکه این اتفاق قراره بیفته. اگه یک روزی به شما یه نفر بگه که یه اتفاقی میفته، عرض رودخانه سند 90 کیلومتر میشه، شما باورت میشه؟ ما متاسفانه بحران جلو چشمونه و خوشبختانه مردم دارن بحران رو میبینن. مردم آلودگی هوا رو میبینن. مردم میبینن بچهش مدرسه نمیتونه بره چون مدرسهش غیر حضوری شده. مردم میبینن که آب داره جیره بندی میشه. مردم فرونشست رو میبینن. مردم زباله رو میبینن. مردم خیلی چیزها رو میبینن. دیگه سوالشون این نیستش که به من چه ربطی داره. آقا من چی کار باید بکنم؟ به من بگو. از نظر شما به عنوان فعال محیط زیست، الان مهمترین بحران محیط زیستی حال حاضر کشور چیه؟ دور کجاه؟ اینو میندازم دور کجاه دقیقا؟ آقا میره رو هوا، دودش میره هوا کجاه؟ به اینا فکر کنید. این سوالا رو خودتون بپرسید. به غیر از من رو چه چیزهای دیگه تأثیر داره؟ اوکی، چه راه حلی باید پیدا بکنم؟ مفهوم عدالت رو چه شکلی تعریف میکنید؟ اساساً طبیعت عادلانه عمل میکنه؟ اوه، سخت شد. خیلی به این موضوع فکر کردم که این اپیزود رو چجوری شروع بکنم که ذهن شما رو خوب درگیر بکنه و به این نتیجه رسیدم که از مفاهیم پیچیده دوری بکنم و با مفهومی شروع بکنمش که برای همه ما آشناست. خیلی ساده. خونه برای همه ما محل آسایش و آرامشه. ترجیح میدیم در طول روز با هر چالشی که مواجه هستیم خودمون رو به خونه برسونیم و احساس آرامش و آسایش بکنیم. از این بعد معنویش بیایم بیرون، به بعد مادیش اصلا بپردازیم. همین خونه، همین مصالحش، چارچوب خونه، ما خیلی بهش حساسیم چون نسبت بهش احساس مالکیت داریم. چه صاحبخونه باشیم چه اجاره نشین باشیم، قطعاً وقتی صاحبخونه هستیم بیشتر این احساس مالکیت رو نسبت بهش داریم. اما حتی اگر اجاره نشین هم باشیم، کوچکترین خللی در این چارچوب ایجاد بشه بلافاصله بهش توجه میکنیم و بلافاصله بهش واکنش نشون میدیم. اگه احساس بکنیم اتصالی برق داریم، اگه بوی گاز به مشاممون برسه، اگه از دیوارها بوی نم به مشاممون برسه، هر خللی که بهش وارد بشه بلافاصله نسبت بهش حساس میشیم و واکنش نشون میدیم، در صدد رفع اون مشکل برمیایم. خب اینا خیلی عجیب نیست. کی عجیب میشه؟ وقتی که از در خونمون خارج میشیم. نه از در ساختمونمون، از در واحدمون. فقط یک قدم که فاصله میگیریم، میزان حساسیت ما به محیطی که همکنون توشیم، یعنی بیرون در واحدمون ایستادیم، تو راهرو احتمالاً منتظر آسانسور، حساسیتمون به یک باره چندین درجه افول میکنه. وارد آسانسور میشیم، بیشتر افول میکنه. وارد پارکینگ میشیم، بیشتر افول میکنه. به کوچه میرسیم، حساسیتمون به محیط کوچه‌ای که توی زندگی میکنیم کمتر از ساختمونمونه. از کوچه خارج میشیم، وارد محله میشیم، کمتر میشه. از محله میرسیم به شهر و دیگه تقریبا چیزی از اون حساسیت باقی نمیمونه. با این مثال ساده بیانش میکنم. اگه شما یه فیلتر سیگار، چه سیگاری هستید چه نه، کف خونتون ببینید، قطعاً بلا شک بلا فاصله خم میشید، برش میدارید، هدایتش میکنید به سمت سطل زباله. اما اگه داخل آسانسور ساختمونتون ببینید چی؟ چند درصدمون خم میشیم و برش میداریم؟ خیلی حساس باشیم نسبت به این موضوع، احتمالاً با پا کم کم هلش میدیم به سمت اون درز آسانسور که سقوط بکنه پایین، حداقل نبینیمش. یا تو پارکینگ، آیا ممکنه فیلتر سیگار رو بردارید، اگر ببینید ببرید بندازید تو سطل زباله، باز بیاید بیرون، به کوچه میرسید. ممکنه یکی از ساختمان‌های داخل کوچه شما همسایه‌ای داشته باشید که دائما مشرف باشه خونش و
بالکنش به کوچه، سیگار بکشه، فیلترش رو پرت بکنه بیرون. ممکن عصبی هم بشید که چیکار داری میکنی، کوچه رو به گند کشیدی. ولی خیلی بعیده که واکنش خیلی جدی بهش نشون بدید یا در صدد تمیز کردن اون وضعیت بر بیایید. و خارج میشید و محله میرسید، میرید داخل سطح شهر و خب انقدر این حساسیت میاد پایین که حتی شما فیلترهای سیگار روی زمین رو نمیبینید که بخواید بهش واکنشی نشون بدید. من با یک مثال سطحی شروع کردم و اگر این مثال رو تعمیم بدید و عمیق بشید درش، از این نقطه میرسید به خشک شدن دریاچه‌ای که هزاران سال سر جاش بوده. دریاچه ارومیه. میرسید به زاینده رودی که سالیان درازی درش آب جاری بوده ولی امروز تبدیل شده به یک زمین خاکی برای فوتبال بچه‌ها. میرسید به وضعیت آب و هوای تهران، میرسید به جازموریان، میرسید به ایران. به همین واسطه دعوت کردم از جناب آقای حمیدرضا میرزاده عزیز به عنوان یک فعال محیط زیست. دعوتشون کردم به فیوز. خیلی خوشحالم که در خدمتون هستم و دلم میخواد یه مقدار حساسیت مخاطب رو نسبت به محیطی که درش زندگی میکنه کالیبره و بالانس بکنید. ولی قبل از اینکه به سوالاتم بپردازم ترجیح میدم یه ذره از چالش‌های فعال محیط زیست بودن در ایران برامون صحبت کنیم. سلام آرش جان، ممنونم از لطفت. چالش که خب کلا فعال هر حوزه یه سری چالش داره دیگه. یه چالش های خب زندگی شخصی آدمه. حالا اگه دوست داشته باشی در مورد این صحبت میکنیم، یعنی یه چالش هایی هستش که آدم با خودش داره، یه کاری انجام میده، احساس میکنه که این کار آیا برخلاف ارزش هایی هستش که دارم واسهش کار میکنم یا نه در جهتشه. یه سری خب یه تغییراتی قاعدتا باید تو زندگی آدم بده به خودش که خب اون خودش سخته. این که اصلا یه حوزه‌ای فعال داره یعنی نیاز به تغییر توش هست و خب یه مشخصا اولین تغییر زندگی شخصی خود آدمه. یه بخشی هم که خب با عموم جامعه به معنای کلانش، هم افراد عادی جامعه، هم حالا لیول های بالاتر، تصمیم گیرا، سیاسی ها اینا هستش و خب چالش ها خیلی زیاده ولی خب دلچسبه دیگه. این ترکیب این چالش ها و موفق شدن ها و موفق نشدن هاست که یه زندگی یه آدمی که فعال یه حوزه‌ای هست رو تشکیل میده و خب همین جذابه به نظرم. حالا میخواد در مورد چالش ها صحبت بکنیم که خب بشیم صحبت بکنیم. آره حتما، دلم میخواد راجع به چالش‌های یه فعال محیط زیست توی ایران بدونم چرا انقدر حساسیت به این موضوع زیاده. همه جای دنیا زیاده، نه فقط تو ایران، همه جای دنیا محیط زیست، مسئله فعالیت برای محیط زیست یه مقداری سیاسیه، ولی واکنش ها توی ایران یه مقداری بهش از سمت سیاسیون عجیبه. یعنی یه مقداری دیگه از سیاست رد میشه، به نظر میاد یه جایی تبدیل به مسئله امنیتی میشه. چرا اصلا انقدر مسئله بحرانی شده؟ چرا انقدر این مسئله انقدر به یه همچین چالشی برخورد میکنه؟ ببین یه مقدار بذار برگردم عقب. اصولا امر سیاسی یعنی چی؟ یه چیز خیلی ساده داره، یه تعریف خیلی ساده داره. پالیتیکس، پالیسی در واقع فن اداره نهاد بشریه. یک جایی که شما مثلا بیش از یک نفر توش حضور داره بالاخره باید سیاست ورزی بکنی داخلش. سیاست یعنی این اداره هم یعنی چی؟ یعنی این که چون منابع محدوده باید سعی کنی عدالت رو برقرار بکنی. حالا وارد تعریف عدالت نمیشم ولی عدالت رو باید شما برقرار بکنی، یعنی مدیریت بکنی، منابع به اندازه به حق به آدم ها برسه. و خب منابع چیه؟ منابع یعنی محیط زیست. در واقع به نظر من محیط زیست سیاسی ترین امر زندگی انسان هاست. حتی فکر میکنم که حوزه های دیگر سیاست که ما به عنوان حالا حوزه سیاسی میشناسیم، حوزه دیگری که تو زندگی ما هستش، همه یک جوری زیر مجموعه محیط زیست هستن. محیط زیست یعنی همه چیز، یعنی همه چیزی که ما توش هستیم. شما دقت کنید کمتر میتونید چیزی رو پیدا بکنید که ارتباط دادنش با محیط زیست خیلی سخت باشه. حتی
مسائل فرهنگی خیلی عمیق، حتی عادتهای آدم ها هم بالاخره یک ارتباطی با محیط خودش پیدا میکنه و خب اون محیط خودش یعنی محیط زیستیه. پس محیط زیست سیاسی ترین امری هستش که بشر باش روبرو هست، ولی خب از این سیاسی هایی که همین اخیراً فهمیدیم که چه چیز مهمیه، چون منابعمون هی محدود و محدودتر شده و سخت شده کار واسمون. حالا چرا واکنش ها به فعالای محیط زیست و صحبت کردن از محیط زیست یه مقدار عجیبه، یه مقدار زیاد بعضی جاها عجیبه؟ موضوع برمیگرده به اینکه شما دارید رسماً ارکان قدرت رو جابجا میکنید. ارکان قدرت لزوما قدرت سیاسی و نظامی منظورم نیست قطعا. در نظر بگیرید که شما، بذارم اون مثال کلاسیکش رو بزنم، همون قضیه مرتع و گوسفند. شما یه دامدار هستید، به شما مرتع میدن، میگن که شما 5 تا گوسفند دارید، شما توی این مرتع مثلا 10 هکتاری میتونید گوسفندتون رو بچرونید، این حق شماست. اما شرایط تغییر میکنه، بعدها میان یه دونه به یه دامدار دیگه هم میگن که آقا شما بیا با این شیر بکن، این 10 هکتار رو هم شما که 5 تا گوسفند داری بیا، هم شما هم که 5 تا گوسفند داری. یعنی خورد میشه. عملا چه اتفاقی افتاده این وسط؟ عملا قدرت اون دامدار اولیه رو کم کردی، اون یه حق انتخاب‌های بیشتری داشته، نصف شده. اینجا سیاست به جریان میفته، قدرت یک نفر رو دارید به چالش میکشید دیگه. اتفاق بد اونجاست، اونجا هستش که اتفاق میفته. حالا فکر کن یه جماعتی دارن میان درباره این صحبت میکنن که شما اصلا سوخت فسیلی نسوزون، سوخت فسیلی که اصلا ارکان قدرت رو در دنیا تغییر داده، قطب‌های قدرت ایجاد کرده در دنیا، قطب‌های ثروت ایجاد کرده در دنیا. میاد میگه آقا جنگل رو قطع نکن، میاد میگه مثلا از حمل و نقل مثلا هوایی کمتر استفاده بکن. خب طبیعتاً واکنش برانگیزه درباره این اتفاقات. حالا این خیلی مثالای خیلی بولدش رو گفتم که آدم‌ها درک بکنن، یا خیلی ساده ترش این که در حوزه مثلا آلودگی هوا تو شهرهای بزرگ مثلا میای به شهروندان میگه که شما اجازه ندارید که مثلا خودروتون رو در یه محدوده از شهر یه ساعتهایی تردد بکنید. خب این عملا قدرت یک فرد رو داره میگیره، قدرت یک شهروند رو داره کمتر میکنه، دسترسیش به شهر رو داره کمتر میکنه، حق استفاده از مایملکش که خودروها رو داره کمتر میکنه. خب قاعدتا این واکنش برانگیزه. حالا یه جای دیگه ممکنه تفسیر بشه از حرف شما این که حالا شما دارید امنیت یک کشور رو به خطر میندازید. حالا کاری ندارم تفسیر درسته یا نادرسته لزوما، چون درباره مصادیق نمیخوام صحبت بکنم، ولی مثلا یه جایی هم ممکنه که یه همچین تفسیری بشه و خب ممکنه برخورد امنیتی هم اتفاق بیفته. پس رسما فعال محیط زیست خوش رو داره وارد یک چالش گسترده میکنه، خوش داره وارد چالش گسترده میکنه که توش چالش فرهنگی هست، چالش اقتصادی هست، چالش سیاسی هست، چالش اجتماعی هست و حتی در لول های پایین تر چالش سلامتی هست، چون معتقدم که محیط زیست بعد از پزشکی مرتبط ترین علم با سلامت انسانه و خب وارد این چالش هم داریم خودمون رو میکنیم دیگه و خب طبیعی هستش که واکنش ها متفاوت باشه و عجیب غریب باشه. به نظرتون قبل اینکه بپردازم مثلا به بحران‌های محیط زیستی ایران که راجع بهش صحبت بکنیم، چقدر از مشکلات محیط زیستی ایران رو به واسطه رفتار عموم مردم تعریف میکنید و چه سهمی رو به سیاست‌های کلان میدید؟ این سیاست‌های کلان هم چیزی فراتر از رفتار عمومی مردم نیست. رفتار عمومی مردم هم تابعی از سیاست‌های کلانه. یعنی یک چیزی در هم پیچیده است. شما یه مثال معمول واسهتون بزنم، مثلا اصلا خارج از همه اینها شما در نظر بگیرید که مثلا ما در فرهنگمون یه چیزی داریم به اسم چهارشنبه سوری.
چهارشنبه سوری دیگه فرهنگ در واقع یک ایونت، یک رویداد آخر سال هست، جز رویدادهای نوروزی حساب میشه و مردم برگزارش میکنن. اتفاقی که هست این هستش که ممکنه حکومت به رسمیت نشناستش چهارشنبه سوری رو، حتی داخل تقویم هم نیارتش این اتفاق رو. و حتی یادتون باشم تا همین چند سال پیش همه کسی به اسم چهارشنبه سوری تو رسانه‌های رسمی صحبت نمی‌کرد، معمولا گفتن چهارشنبه آخر سال. اما همین این رویدادی که در واقع در فرهنگ مردم تو بستر جامعه هست، خودش رو خواه ناخواه تحمیل میکنه به سیاست‌های کلان. شما میبینید که در اون شب حالا اورژانس و آتش نشانی و پلیس و اینا همه آماده باش هستن، یه محدودیت‌های ترافیکی اعمال میکنن، ساعت کار مثلا اداره ها تغییر میکنه به خاطر اتفاق. پس این از پایین به بالا این تغییر اتفاق میفته. برعکسش هم از ما مثلا خیلی رویدادها در فرهنگ کهن ایرانی نبوده ولی امروز هست. مثلا تا همین چند سال پیش مثلا اربعین یک رویداد مذهبی بودش که ابعادش خیلی متفاوت‌تر از چیزی بود که امروز داره اتفاق میفته. این از سیاست کلان حکومت نشأت گرفته و اومده به سمت پایین، تو کف خیابان داره اجرا میشه. درباره مسائل محیط زیستی هم همینه. ما یه وقتایی یک دیدگاه‌های فرهنگیه، یک مسائل فرهنگیه. مثلا اینکه آدم مثلا میگن اینجا زمین خداست، یا اینکه مثلا یه مثالی میزنه میگه که در ایران بنزین از آب خوردن ارزون تره. یعنی آب یه چیز بی ارزش از نظر اقتصادیه تو ذهن مردم، کما اینکه از نظر علمی یه چیز بسیار ارزشمنده. طبیعیه که بنزین ارزون تر از آب باشه، چون ما منابع نفتمون به نظر میسه که بیشتر از منابع آبمون باشه در کشور. اینا خب تاثیر میده. یا مثلا درباره مالکیت زمین، میبینید در خیلی از کشورها مسئله مالکیت زمین حداقل تو یک قرن اخیر خیلی دستخوش تحول شده. شما دیگه به نظر نمیرسه خیلی آدم ثروتمندی باشی اگر زمیندار باشی، چون وضع قوانین مختلف، مسائل مختلف باعث شده که اصلا داشتن زمین زیاد واسه شما یه دردسر بشه. باید توی سری کشورهای دیگه از جمله ایران هنوز داشتن ملک، داشتن زمین یک ارزش محسوب میشه. اینا توی سیاست‌های ما خب تاثیر میگذاره. مثلا یه نمونهشو مثال بزنم، درباره زمین صحبت کردیم. شما اگر میخوای صاحب زمینی بشی، حالا ممکنه سند منگوله دارش نباشه ولی قدرت شما روی اون زمین وجود داشته باشه، شما باید به قولی طبق قانونی به اسم قانون اراضی موات، اراضی که حالا همون اراضی ملی، چیزی که کاربری انسانی نداره، کاربری حالا منابع طبیعی داره، باید یه تغییری درش ایجاد بکنیم. بله، میری توش تغییر ایجاد میکنی، میری میگی که آقا من میخوام کشاورزی بکنم، منابع طبیعی میگه بفرما. تو حالا طرح من هستش که اینجا میتونی زمین کشاورزی داشته باشی، شخمش میزنی، گندم میکاری یا حالا محصول کشاورزی میکاری، باید آب بریزی پاش. قبلا پای اون زمین آب نمیریختی، الان آب میریزی پاش. این آب از سد میاد، از چاه میاد، از جای دیگه، از اون منابع آب در دسترس ما میاد. بعد میخوای اون زمین رو هی نگه داری، سالها سال بگذره که بعد روش ادعا هم بکنی که آقا من سالهاست اینجا دارم کار میکنم، مجبوری هر سال بکاری، هر سال آب استفاده بکنی، هر سال در واقع کود بدی، سم بدی، اینها رو استفاده بکنی. این یواش یواش هم یه تأثیری روی چیز گذاشتی، هم یه تأثیری روی منابع آب گذاشتی، هم یه تأثیری روی اون زمینه گذاشتی و آخرش هم صاحب زمین شدی. این اون چیزی هستش که هم فرهنگ عادی مردم داره تأثیر میگذاره که من اگر زمین بیشتری داشته باشم حتما آدم ثروتمندتر و قدرتمندتری هستم. همین که این دیدگاه روی
نگاه کلان سیاستگذاری هم تاثیر گذاشته. یعنی گفته که اوکی تعداد زیادی کشاورز من دارم و اراضی زیر کشتم زیاده، خب من یه جاهایی توی قانون اگر اینا معترض شدن، یه امتیازی خواستن، یه سهم بیشتری خواستن، خب من باید کوتاه بیام جلوشون، چون تعداد آدم ها زیاده و خب ممکن نارضایتی اجتماعی به وجود بیاره و خیلی مسائل. نمونهش همین قانون چاهای غیر مجاز که چاهایی که به صورت غیر مجاز حذف شده بودن تا سال فکر میکنم 85، یک جا مجلس اومد گفتش که آقا از سال 85 به قبل هر چای غیر مجازی هست دیگه من مجاز حسابش میکنم و این تاثیر گذاشته. پس یه موضوع خیلی پیچیده است، در مورد به مورد باید این رو بررسی بکنیم که آیا مثلا درباره آلودگی هوا سیاست کلان تاثیر اصلی رو گذاشته یا فرهنگ مردم یا رفتارهای مردم، بذارید نگیم فرهنگ. و خیلی وقتا هم مسائل معلول یه مسئله دیگه هست. مسئله اقتصاد تو کشور ما داریم، مسئله تورم داریم، بیکاری داریم، افزایش جمعیت داریم، بارگذاری نامتعادل جمعیت تو نقاط مختلف داریم. همه اینها میتونه تاثیر بذاره روی این موضوع. اونجا دیگه خیلی سخت میشه. نمونهش همین مازوت سوزی که در تابستان، در زمستان ما داریم، در نیروگاه ها یه بخشیش دلایل حالا ناترازی و اقتصادی و چیز هست، یه بخشیش دلایل فنی هست که حالا پیچیده میشه. از یه طرف دیگه خب یه دشواری های دیگه هم میاد وسط کار و تصمیم گرفتن در موردش خیلی خیلی سخت میشه. با این وجود که ما میدونیم که مازوت هوا رو آلوده میکنه، باعث بیماری میشه، مرگ و میر مردم میشه و هزار تا اتفاق دیگه. برای اینکه خیلی وارد شاخه‌های متعدد نشیم، بذار بحث رو مشخص ترش بکنیم. از نظر شما به عنوان فعال محیط زیست الان مهمترین بحران محیط زیستی حال حاضر کشور چیه؟ من فکر میکنم بحران در جریانی که حالا طبق تعریف علمی بحران دیگه نمیشه بهش گفت بحران. وقتی یه چیزی خیلی طولانیه دیگه مقطع نیست، وقتی خیلی طولانیه دیگه شاید بهش نشه گفت بحران، ولی حالا اسمش بزنیم بحران در جریان. موضوع آبه. ما همیشه مهمترین تهدید کشورمون آب بوده، منابع آب. آبم حالا بعضیا میگن آقا ما این همه دریاچه داریم، نمیدونم این دریای خزر و خلیج فارس و دریای عمان و پس موضوع آبمون چیه؟ نه، آب شیرین در دسترس برای اولا شرب و سلامتی، ثانیاً کشاورزی و در نهایت صنعت مهمترین چالش ما هستش. چون در کشورهای خشکی مثل ما، مثل کشور ما ایران، آب تأثیر بسیار بسیار ژرفی روی توسعه، سلامت، اجتماع، سیاست، رو همه چیز آب تأثیر داره. شما نگاه میکنید میبینید که شهرهای ما، همه شهرهای ما تقریبا به غیر از اون نوار شمالی کشور، همه در جایی در واقع احداث شدن، توسعه پیدا کردن که یه منبع آب شیرین بوده. و خب این یعنی که آب محور همه چیز در همه جای دنیا که هست، در ایران خیلی خیلی مهمتر بوده، چون به دست آوردن آب سخت بوده. ولی چیز دیگه‌ای که بحران دیگه‌ای که من فکر میکنم وجود داره، بحران مدیریته. بحران در واقع نگاه نادرست و ناپایدار به توسعه است. بحرانی هستش که در همین یک قرن اخیر خیلی دامن ما رو گرفته و خب هرچی هم که نزدیکتر شده، خصوصا در سالهای بعد از انقلاب، این قصه خیلی دیگه گسترده شده. یعنی ما یک سری منابع کشور رو، یک سری مسائل کشور رو بدیهی میپنداشتیم، به قول ادبیاتی ها بدیهی بوده واسمون و اصلا به این فکر نکردیم و بعد رفتیم یه کاری انجام دادیم. بعد 5 سال بعد، 10 سال بعد یهو دیدیم یواش یواش داره بحران خودش رو نشون میده و باز هم بهش بی توجه بودیم و باز پافشاری کردیم رو همون چیزی که تصمیمی که اول گرفتیم
و الان باش روبرو هستیم. مثلا یه مثال بزنم که مشخص بشه، مثلا ما صنایع فولاد رو وشتیم بردیم وسط یه جای کم آب که یه زاینده رودی از کنارش رد می شده. اینا می‌بینید جز صنایعی هستن که پر آب برن، یعنی آب زیادی استفاده میشه. معمولا در خیلی از کشورها، حتی کشورهایی که منابع آب خوبی هم دارن، اینا رو برن کنار دریا، کنار آبهای نامتعارف. ما اومدیم مثلا، حالا دلایلی هم داشتیم، اون زمان جنگ بوده، از نظر استراتژیک ما باید صنایع فولادمون یه جایی میذاشتیم که آسیب پذیریش کمتر بوده. آوردیم گذاشتیم در اصفهان و از آب زاینده رود استفاده کردیم برای این صنایع. بعد حالا جنگ تموم شده، رفتیم به دوره سازندگی، باز هم پافشاری کردیم، همونجا باز توسعه داریم این صنعت رو. امروز شما نگاه میکنید زاینده رود خوش شده، اصفهان به عنوان یکی از بزرگترین سکونتگاه‌های انسانی که با خطر جدی فرونشست روبروه مطرح در دنیا. میبینید عکس و فیلماش داره در میاد، زمین داره نشست میکنه. 60 خورده این مدرسه، فکر کنم توی خبر اگر ازش رو اشتباه نکنم، تعداد قابل توجهی مدرسه تخلیه شده به خاطر این بحران فرونشست. از اون طرف دیگه هی هم مجبوریم به خاطر این صنایعی که دیگه آبی واسهشون موجود نیست، از اینور و اونور آب بکشیم و این خودش نارضایتی اجتماعی در یک جاهای دیگه به وجود آورده و اختلافات قومی رو داره بهش دامن میزنه. و این همش از کجاست؟ از اون مدیریت، از اون ضعف مدیریت که ما اول داشتیم و نتونستیم تصحیح بکنیم این اشتباهمون رو. و خب با همون فرمون رفتیم جلو و امروز رسیدیم به این نقطه. من فکر میکنم بعد از بحران آب که فکر میکنم یه موضوع ماهویه درباره سرزمین ما، یه موضوعی که به حالا اپریشن یا به قولی کاربری سرزمین مربوط میشه، بحران مدیریته. ما اگر بحران مدیریتمون رو بتونیم حل بکنیم، دیدگاهامون رو بتونیم تغییر بدیم، حداقل درباره مدیریت سرزمین و منابع، خیلی از مسائلی که امروز باش روبرو هستیم روبرو نخواهیم بود. آلودگی هوا ممکنه داشته باشیم ولی نه با این ابعاد، یا مثلا حتی بحران انرژی ممکنه داشته باشیم ولی نه با این ابعاد. قابل رفع خیلی وقتا و دوچار کلپس نمیشیم تو خیلی از مسائل. بحران مدیریت که سر جاش، من احساس میکنم یه وقتایی بحران مدیران ما رو مدیریت میکنه. آره خب وقتی شما بحران مدیریت داری، عملا بحران شما رو داره مدیریت میکنه دیگه. وقتی که شما پیش بینی نمیکنی که، یا پیش بینی هم میکنی اما اقدام موثر انجام نمیدی که مثلا یه مسئله‌ای داره توی کشور به وجود میاد، یه اتفاقی داره توی کشور به وجود میاد که ممکنه 6 ماه دیگه دامن شما رو بگیره. وقتی که اون اقدامی که باید رو انجام نمیدی، حالا هزار تا دلیل هم بخوای واسش بتراشی، ولی باید اون اقدام رو انجام بدی. وقتی انجام ندی، وقتی وارد بحران میشی، شما بنده اون بحرانی. اون بحران به شما بگه برق نصف کشور رو نصف روز قطع بکن، مجبوری قطع بکنی. اون بحران به شما بگه که مدارس رو در 1 ماه 10 روز تعطیل بکن، مجبوری تعطیل بکنی، چون در واقع بحران تو صورت شماست و هر چی به شما بگی شما باید بگی چشم، وگرنه آسیب ها خیلی بیشتر میشه. بله، بحران مدیریت ما رو به اینجا میکشونه. دقیقا راجع به توسعه صحبت کردید که حالا اصلا باید بریم بپردازیم به اینکه آیا این توسعه به ماهو توسعه رو اصلا کسی دنبالش هست به این شکل یا نه تو سطوح بالای مدیریتی کشور، چون اسمش جایی عوض میشه، تبدیل میشه به الگوی پیشرفت ایرانی اسلامی. نمیدونم این واقعا مفهومش هم محتویاتش هم فرق میکنه یا اسمش فقط فرق میکنه. ولی بذار همینجا یه مقداری تأمل بکنیم. بحران مدیریت داریم، فکر میکنی به اندازه کافی مدیر توانا و لایق و متخصص نداریم یا دغدغه‌شو نداریم؟
یا هر جفتش؟ من فکر کنم دغدغه اینجا بیشتره. ببین، مدیر توانا و لایق در چه شرایطی میشه توانا و لایق؟ در یه سری شرط داره دیگه. مدیر توانا و لایق در این شرایطی میشه که دغدغه‌ش رو داره تا یه حدی، از یه طرف دیگه بررسی میکنه بر پایه یک سری شواهد، یک سری مشاهدات، مطالعات، قراین، میاد موضوع رو نگاه میکنه، بعد بر پایه همون سعی میکنه فکر بکنه، مشورت بگیره از هر آدمی که شاید بتونه کمک کنه، در واقع استفاده بکنه و در نهایت هم در پایه اون همه این شواهد تصمیم گیری میکنه، تصمیم گیری های فلکسیبل، تصمیم گیری هایی که هر جا فهمید داره راه و اشتباه میره سعی کنه سریع تغییرش بده، یه جهتی رو عوض کنه. برای مدیر توانا و لایق هیچ چیز مقدس نیست، هیچ تصمیمی مقدس نیست که بخواد بگه نه من چون روز اول این تصمیم رو گرفتم تا آخر حرف مرد یکیه، تا آخر همین تصمیم رو بخوام بگیرم. داستانی نیستش که همه این کشورهایی که توسعه یافتن، همه این کشورهایی که از دستاندازهای عجیب و غریب رد شدن، همین ایران خودمون مگر کم دستاندازهای رد شدیم؟ آقا همین کشور ما در همین نظام جمهوری اسلامی که ممکن خیلی منتقدش باشن درباره خیلی از چیزها، ما از یه دستاندازهای عجیب و غریبی رد شدیم که هیچکی باورش نمیشد که ما از این دستاندازها رد شدیم. این آدما که آدمای همین سرزمینن. یه جاهایی آقا همین جنگ 8 ساله ایران در یه جاهایی ما رد شدیم از دستاندازهایی که دستاندازهایی بود که همه گفتن آقا الان کشور میخوره زمین 100 پاره میشه. اما اتفاقا این هستش که در اون موقعیت میبینی همون مدیری که 10 جای دیگه تصمیم اشتباه گرفته نشسته فکری کرده، یه کاری با جماعت جمع شدن یه فکری کردن، 10 تا کار درست کرد، یه کار درست انجام دادن و از اون بحران رد شدید. من فکر می‌کنم مدیر توانا و لایق رو شرایط میسازه. شما الان بهترین مدیران جهان رو همور داری بیاری در یک جغرافیایی بشونی که پژوهش توش در واقع بودجه‌هاش به حداقل رسیده، دانشگاه کمترین ارتباط رو با نظام تصمیم گیری و نظام اجرایی داره، جایی که اعتماد عمومی به حداقل کاهش پیدا کرده، جایی که شبه جزایر قدرت شکل گرفته و هر کی ساز خودش رو میزنه، داره درباره یه موضوع کلان اظهار نظر میکنه و میتونه فشار بیاره و تاثیر بگذاره، اونها هم نتیجه‌ای بهتر نخواهند داشت. موضوع ما این هستش که ما یه سری مشکل زیرساختی در کشورمون داریم درباره تصمیم گیری که اون مشکلا اونا باید سعی کنیم رفعش بکنیم و متاسفانه بی‌توجهی های انباشته به اینها به اینجا رسیده که ما امروز مثلا بگیم که آقا میزان مصرف نفت و گاز در کشور چقدره، از هر منبعی که این استعلام رو بگیری یه عدد به شما میده، یعنی اعداد متفاوته. شما بگو آقا منابع آب زیرزمین چقدر استفاده میشه، حاضرم قسم بخورم که از تک تک جاهایی که با آب سر و کار دارن، وزارت نیرو، وزارت جهاد کشاورزی، سازمان حفاظت محیط زیست، از همه اینا بپرس، هر کدومشون یه عددی دارن برای ارائه. و خب این یعنی چی؟ بر پای چی داریم ما تصمیم میگیریم؟ من یه جای شنیدم، امیدوارم درست نباشه، که درباره تصمیم گیری مثلا درباره ساختن خیلی از سدهای تو این کشور، سدهایی که همین دهه 90 افتتاح شدن، بر پایه اعداد و ارقام دهه 1340 تصمیم گیری شده. قطعا اونا تو تصمیم گیری موضوعات بسیار بسیار مهمی هستن، اما
این که ما هیچ مطالعه‌ای انجام ندادیم، مطالعه درخوری انجام ندادیم و اومدیم تصمیم گرفتیم، این مسئله است. و اینجا رسیدیم به این نقطه دیگه، رسیدیم به این نقطه که هیچکی حرف اون یکی رو قبول نداره، همه میخوان دعوا بکنن، اعتماد عمومی به حداقل رسیده و خب شما مدیر لایق بردار بیار اینجا. مدیر لایق هیچ کاری نمیتونه کنه. در رابطه با بحران‌هایی که از سر گذرونده شده هم این نکته هم احساس میکنم واجبه که بیان بکنیم. اینکه بحران‌هایی در همین چند دهه اخیر هم به وجود اومده و همه فکر میکردن که خب دیگه مملکت زمین میخوره و ازش گذر کردیم، واقعیت اینه که باید برگردیم ببینیم چقدر از این بحران‌ها رو خودمون به وجود آوردیم که حالا بعداً با هر لطایف الحیلی که میشده ازش رد شدیم و رفتیم. یعنی این نباید، به نظرم این بخشش نباید نادیده گرفته بشه که بخش اعظمی از بلایایی که سر این کشور میاد به واسطه تصمیمات ناصحیحیه که صاحبان قدرت ممکنه بگیرن و بعد وقتی با این وضعیت مواجه میشن هزینه‌اش رو مردم میپردازن و پس از اینکه هزینه‌اش رو مردم پرداختن به حال به هر لطایف الحیلی که شده از سر میگذرونیمش. و بعد این رو هم در نظر بگیریم مادر ما این سرزمین غنی بوده که ما کم لطف نکرده. یعنی اگر جای دیگری از جهان می بودیم با یه همچین بحران‌های اقتصادی نمیتونستیم خیلی متمرکز به این باشیم که ساختار سیاسی ما رو از این بحران‌ها رد کرده و سر پا مونده. نه، اگه این سرزمین به عنوان مادر ما انقدر غنی نبود و انقدر درش منابع ذخیره نشده بود بنا به هر دلیلی و به ما انقدر راحت ارزش نمی کرد، هر چقدر که بشه جلوی فروختنش رو هم گرفت، ما دقیقا چه می کنیم؟ ما تولید ناخالص ملی نداریم که نفت می فروشیم، اسباب بازی می خریم باش دیگه. بنابراین یه بخشش هم لطف سرزمینی ماست. از این من رد میشم، یه مقداری میخوام برسیم به سطحی که به مخاطب ما ممکنه مربوط باشه، یعنی به مردم. آگاهی در رابطه با محیط زیست در ایران بین عموم مردم نسبت به بقیه جای دنیا وضعیتش چیه؟ یعنی میزان آگاهی بالانس کمتره بیشتره؟ ببین بذار قبل آگاهی یه چیزی رو بگم. یه مفهومی ما داریم در دنیا که بیشتر وقتا خیلی سیاسی استفاده شده، ولی من فکر میکنم که خیلی مفهومی که بر پایه اکولوژیه، بر پایه یه مفهوم بومشناختی میتونه باشه و هست. اونم تراژدی منابع عام، کامن تراژدی، که خب خیلی هم استفاده میشه. اصلا خیلی معتقدن که شکلگیریش در واقع مال دوران جنگ سرده و یه آمریکایی اومده گفته برای مقابله با کمونیسم و سوسیالیسم و اینو مطرح کردن و این حرفا. من کاری به این حرفا ندارم، اما مفهوم درستیه. میاد میگه که شما همون مثال مرتع معروف، مثلا میگه که آقا شما یه مرتع به شما میدن، بین من و تو آرش مثلا ما نفر یه دونه گاو هم داریم، مثلا میگه آقا ما تو این مرتع گاوامون رو ببریم جو بچرونیم، 50% در اختیار من اون مرتع، 50% در اختیار شماست. فردا من حمید میرزاده اگه گاومو بکنم 2، عدالت چی میگه؟ عدالت اینو میگه که شما هم یه گاو اضافه بکنی دیگه، یعنی تعداد گاوا بشه 4. هرچی من بیشتر بکنم شما باید بیشتر بکنی که این توازنه برقرار بشه. من و شما متوازن داریم استفاده میکنیم از مرتعمون، ولی این وسط پدر کی در میاد؟ پدر مرتع. یه روزی چشم وا میکنی میبینی نه علفی مونده نه خاک درست حسابی مونده و مرتع به کلی از بین رفته. اینو ما به صورت کلاسیک بهش میگیم تراژدی منابع عام. عرضم به حضور شما که ایران یعنی ما در یک تراژدی واقعی منابع عام داریم زندگی میکنیم. موضوع خیلی وقتا دست درازی هایی هستش که حتی به ما اجازه داده شده که تا جایی که میتونی دست درازی رو انجام بده. حالا مثال هاشو بعدا میزنم واسط، حتما یادم بنداز مثال هاشو بزنم. خیلی ها ممکنه مخالف باشن با حرف من، ولی مثال روزمره‌اش رو بزنم متوجه میشیم از چه دست درازی هایی هستش که به ما اجازه داده شده یا حتی اجازه داده نشده.
ما انجام میدیم که به عدالت برسیم، اون چیزی که فکر میکنیم عادلانه است در موردمون اتفاق افتاده و عملا سرزمین رو نابود کردیم. حالا چه اتفاقی افتاده این وسط؟ میگی میزان آگاهی مردم در چه سطحه؟ یه نکته رو بهت بگم، نه در ایران، در همه جای دنیا آگاهی عمومی محیط زیستی زمانی افزایش پیدا کرده که بحران جلو چشمون بوده. بحران جلو چشمون بوده. حالا یه کشوری بحران در 100 قدمیش بوده، رسانه خوب داشته، کارشناسای خوب داشتن، پژوهشگران فعالی داشتن، ترسیم موقعیت و آینده نگری فعالی داشتن. اونو خب تو 100 قدمیشون فهمیدن، یواش یواش به مردمشون گفتن و مردمشون حساس کردن و متوجه شدن. یه کشوری ممکنه مثل کشور ما بحران رو در 1 قدمیمون بتونیم احساس بکنیم. یعنی اون موقعی که بحران به 1 قدمی ما رسیده، اون موقع ما متوجه شدیم. مسئله ما اینجاست. ما اون کشوری هستیم که بحران به 1 قدمیمون رسیده و ما دیدیم. بذار مثال واسط بزنم. مثلا تو اون سالهای، من خیلی 14 سالم بود وارد یک انجیو محیط زیستی شدم و اولین تاتی های محیط زیستی و آگاهی هایی که آقا بفهمیم آقا قضیه چیه و اینا، خیلی ابتدایی و بچگانه من باش روبرو شدم. همون سالها دهه 70 بود، سال 77 78 79 این سالها، اوایل دولت‌های خاتمی. یه هشداری اومد درباره اینکه آقا دریاچه ارومیه داره خشک میشه. دریاچه ارومیه داره خشک میشه. داره یواش یواش هی میره عقب، داره خشک میشه. باورت میشه که مردم وقتی بهشون میگفت دریاچه ارومیه داره خشک میشه، مردم بهت میخندیدن. در همین روزنامه‌های این کشور طنز نوشته شد درباره اینکه دریاچه ارومیه، یعنی چی دریاچه ارومیه داره خشک میشه؟ من مسخره است. پس خلیج فارس هم خشک بشه دیگه. و واقعا شد. پیش بینی به وقوع پیوست. دریاچه ارومیه خشک شد. آدم ها روی بستر خشک دریاچه ارومیه، جایی که باید بالا سرشون 3 متر آب باشه، راه رفتند. طوفان نمک رو دیدند. اونجا باورشون شد بحران. اونجا باورشون شد که نه، مثل اینکه این اتفاق قراره بیفته. مثال خارجیش پاکستان. اگه یک روزی به شما یه نفر بگه که یه اتفاقی میفته، عرض رودخانه سند 90 کیلومتر میشه، شما باورت میشه؟ یه روز این اتفاق افتاد. همین چند سال پیش در پاکستان سیلی اومد که در واقع عرض رودخانه سند بود 90 کیلومتر. 90 کیلومتر. هیچ کسی اینو باور نمیکرد تا زمانی که ندید. اتفاق این هستش که ما متاسفانه بحران جلو چشمونه و خوشبختانه مردم دارن بحران رو میبینن. مردم آلودگی هوا رو میبینن. مردم میبینن بچهش مدرسه نمیتونه بره چون مدرسهش غیر حضوری شده. مردم میبینن که آب داره جیره بندی میشه. مردم میبینن که بازدهی زمینهای کشاورزی ما به خاطر فرسایش خاک داره افت میکنه. مردم فرونشست رو میبینن. مردم زباله رو میبینند در جنگل. مردم خیلی چیزها رو میبینند و این اون تلنگر است. تنها نقطه خوشحالیش همونه. من خیلی لذت میبرم وقتی میبینم مثلا بچه‌های دبستانی راهنمایی، حالا الان که دیگه متوسط اول و دوم، زمان ما راهنمایی و اینا بود، این بچه‌ها میفهمن. این بچه‌ها مشکل محیط زیستی رو میفهمن. دیگه سوالشون این نیستش که به من چه ربطی داره. آقا من چی کار باید بکنم؟ به من بگو. واقعا این سوالشونه. من چند وقت پیش داشتم واسه بچه‌ای درباره آلودگی هوا صحبت میکردم.
گفتش که چرا مثلا مدرسه تعطیل میشه، چرا هوا آلوده، چرا هوا تمیز نمیشه، چرا اینجوری میشه، چرا ما اینجوری، مثلا من از درسم عقب افتادم، امتحانامو خراب کردم، هی مدرسه تعطیل شد، فیزیک یاد نگرفتم. گفتم چیکار بکنم؟ بعد آخر سوالش ما باید چیکار بکنیم؟ ما بچه ایم، ما داریم آسیب میبینیم. حالا کنه حرفش عین جملهش این نبود. من باید چیکار بکنم؟ نه چرا فکر میکردم که خب دقیقا راست میگه، بچه ها چیکار بکنه. بهش چیزی که بزنم رسیدین که حواست باشه دیگه، مثلا به پدر مادر میتونی تذکر بدی آقا همه جا با ماشینت نرو، یه وقتی هم مترو استفاده بکن، یه جایی هم از اتوبوس استفاده بکن، که من مراقب این باش، مراقب اون باش. همین حرفایی که همه بهتر از من میدونن، یه سرچ ساده تو گوگل آدما رو به مقصود میرسونه. این آگاهی اون نقطه شروعه خیلی جای خوبیه، ولی خب نقطه شروعه این که یه آدمی بفهمه که باید یه کاری انجام بده. آخه مسئله اینه که از این نقطه A چجوری به نقطه B برسه. چون اون بچه‌ای که شما میگی مثلا نمیدونم از 10 سال تا 15 سال 16 سال 17 سال هر چقدر سن و سالش هست به این موضوع فکر میکنه و بهش حساسه رو شما با 10 سال بعدش ببینی. وقتی که وارد حوزه کسب و کار شده، مشکلات اقتصادی از همه سمت بهش هجوم آورده، سرعت زندگی بسیار زیاده، وقتش بسیار محدوده، بعد اونجا با تمام اون دغدغه‌هایی که داره میره در سطح شهر وضعیت حمل و نقل عمومی رو میبینه که چقدر رقت انگیزه بعضی جاها و ترجیح میده ماشین شخصی خودش رو داشته باشه و عملکردش تحت شعاع قرار میگیره به واسطه موقعیتی که تو اجتماع براش ایجاد شده. و اونجا این مرغ و تخم مرغ دوباره تکرار میشه که خب مردم چه میتونن بکنن، حاکمیت چه میتونه بکنه. یعنی اگر این دغدغه در مردم هم باشه، وقتی میرسن وارد این عرصه میشن، آخه باید بسترش فراهم باشه. یعنی باید یه اولویت بندی هم توی حوزه سیاسی و حوزه مدیریتی داشته باشه که اصلا آقا یه دغدغه‌ای باشه برای این موضوع. الان اصلا وضعیت شما مثلا اتوبوس رو، وضعیت اتوبوس رانی تو ایران حداقل تا زمانی که من تو ایران بودم به شوخی بیشتر شبیه بود تا واقعا به اتوبوس، به سامانه حمل و نقل عمومی. یعنی شما اصلا رو زمانت نمیتونستی حساب بکنی که اگه می‌خواستی مثلا با اتوبوس جایی بری، اصلا به اون جایی که می‌خوای سر اون ساعتی که اصلا امکان پذیر هست برسی یا نه. هیچ سامانه آنلاینی وجود نداشت. بنابراین یه مقداری سخته. راجع به فرهنگسازی می‌خواستم ازت بپرسم که خب چطور میشه فرهنگسازی کرد؟ خب میشه از سن پایین حساسیت کودکان رو به ویژه در این حوزه تقویت کرد. ولی اینا وقتی به عرصه جامعه میرسن چی؟ یعنی به نقطه میرسن که میبینن اون رویایی از فعالیت که تو ذهنشون در نظر داشتن که میتونن برای جامعه بکنن، میرن میبینن بسترش فراهم نیست، چه باید بکنن؟ نقطه دشوار کار همینجاست. یعنی اینجا تازه چیز دیگه، مثل این که یه آدمی تازه خودش رو با 1000 بدبختی رسونده به المپیک، بدبختی اولیه تازه رسیدی به میدون المپیک، باید حریفات رو پشت هم رد بکنی و تا بری قهرمان بشی. و خب متاسفانه این المپیکیه که حتما باید توش قهرمان بشی. یعنی چون اگر توش قهرمان نشی شکسته و خب میری به قهقرا. قطعا خب اون آگاهی اولیه، آگاهی که از کودکی هست که خیلی مهمه. اما یه چیزی من همیشه برام جالبه، فرهنگ سازی در کشور ما خیلی غیر مادی در نظر گرفته میشه، خیلی روحانی در نظر گرفته میشه، خیلی ذهنی در نظر گرفته میشه. آره من بدونم که این برگ مثلا سبز و جذابه و به من اکسیژن میرسونه و اینا. نه، فرهنگ سازی یه بود و رکن مهمش اقتصاده. من کتاب خاطرات استیو جابز رو میخوندم، یعنی در واقع زندگی نامه استیو جابز که همون بعد مرگش دقیقاً منتشر شد یه بخش زیادیش. یه جایی بود که میگفتش که یه فرهنگی درست کرد استیو جابز که تو آیپاد چی داری؟ یعنی یه سوال
با مزه ای شدش که تو آیپاد چی داری. درسته داریم درباره یه دیوایس انقلابی صحبت میکنیم، یه دیوایس تجاری گوش کردن موسیقی داریم صحبت میکنیم، اما نکتهش اون انقلاب است. نکتهش اون هستش که یک نوآوری گذاشت جلوی ما آقای جابز. حالا آقای جابز به عنوان رهبر اپل منظورمه دیگه، گذاشت جلوی ما که ما هر جایی که میتونستیم تو جیبمون هر آهنگی که دوست داشتیم رو تونستیم داشته باشیم. تا قبل از اون نمیتونستیم داشته باشیم. آرشیو موسیقیمون رو نمیتونستیم با خودمون این ور اون ور ببریم، ولی توی دستگاه اینقدی جا شد و این کار رو انجام داد. منظور این که فرهنگسازی ابعاد گسترده‌ای داره. ما همیشه فکر میکنیم که اگر بنویسیم کتاب خوب است لطفاً قبل از خواب مسواک بزنید فرهنگسازی کردیم. نه، موضوع این هستش که چارچوب اقتصادی، فرهنگی، قانونی، اجتماعی، همه اینها هم باید شکل بگیره حولش. اون بچه تو اون جامعه بزرگ میشه، با چیزی به اسم آلودگی هوام آشنا، محدودیت ها رو میبینه. حالا احتمالاً از بچگیش هم که خب ما یه آگاهی هم بهش دادیم و گفتیم آقا دلایل چیه و چی کارا میشه کرد و اینا، اون ابتداییه. و خب این خب در واقع اصطلاحاً گوشاش شاخکاش تیزتره نسبت به موضوع. مثل آدمایی که دیدی گربه دارن تو خیابون، همه گربه ها رو با دقت نگاه میکنن چون مسئله روزشونه، موضوع روزشونه و خب بیشتر بهش توجه میکنن. این بچه هم قاعدتا احتمالاً اینجوری بشه دیگه، حداقل نه بالا به اون شدت نه. بعد این مثلا میگه آقا خب ما هر رو میایم هوا آلوده میشه، پیش خودش تجزیه تحلیل ممکنه بکنه، یه سری خلاقیت و نوآوری به ذهنش برسه، اگر منطقی باشه بره اجراش بکنه. مثلا همین ایده کارپولینگ، آقا من مجبورم ماشین شخصی بیارم، ولی خب شما اگر مجبور نیستی ماشین شخصی بیاری، من از این ساعت از این جا حرکت میکنم، این خیابونام رد میشم میرم فلان جا، شما اگه تو مسیر تو بیا من سوارت کنم بیا بریم. حالا یا مبلغی پرداخت کن کمتر از تاکسی، یا همون اصلا همین که کنار همین با هم میریم و دوست میشیم که کفایت میکنه. اینو خب یه ایده است دیگه. حالا ممکنه تو بگی آقا ایده خیلی کارسازی نیست، ولی بالاخره یه ایده مطرح شده دیگه. از همین ایده های کوچیک ممکنه خیلی ایده های بزرگتر به وجود بیاد. مثلا همین دفاتر پلیس به علاوه 10 یکی از چیزاش که در ایران شکل گرفت به خاطر موضوع ترافیک بود. یکی از موضوعات خدمات غیر حضوری جزء مصوبات قانونی درباره ترافیک در تهران بود که مشخصا با آلودگی هوا ارتباط مستقیم داشت. اینجور ایده ها یا حتی ایده های خلاقانه بیشتر، اینها میتونه توی شرایط اقتصادی، توی محول اقتصادی هم قرار بگیره. یعنی اینا میتونه اقتصادش که درست اول ایده شکل میگیره، بعد یه سری خورده رفتار شکل میگیره. مثلا این که مثلا من سعی بکنم یه قمقمه‌ای بذارم تو کیفم، بطری یه بار مصرف مثلا استفاده نکنم. بعد ممکنه از کنارش یه مودی هم شکل بگیره. آدم ها مثلا با کلاسه که مثلا من قمقمه‌مو در بیارم، مثلا بطری یه بار مصرف استفاده نکنم. بعد خب خوبه، این ایده بدی هم نیست. بعد خب یواش یواش در موردش ممکن صحبت بشه، حتی روش چونم اثر هنری شکل بگیره، بر پایش یه چند تا تابلو نقاشی کشیده بشه، فیلم ساخته بشه، فیلم کوتاه ساخته بشه، موزیک ساخته بشه. ولی به من قول بدید تو اون تابلو نقاشی ها تخم مرغ نزنید. آره تخم مرغ نزنید تو تابلو نقاشی، یا موز نچسبونید. آره این شکل میگیره. بعد این خودش باز تبدیل میشه به یه سری تعاملات اقتصادی. این تعاملات اقتصادی یک سری عادت ها تشکیل میده، این عادت ها عمیق‌تر میشه، خورده فرهنگ ها رو تشکیل میده. بعد میره تو فرهنگ عمومی، یا یه جایی واسه خودش باز میکنه، یا میره یه سری خورده فرهنگ های دیگه حول خودش درست میکنه، تبدیل میشه به فرهنگ. خدا بده برکت 20 سال طول کشید تا ما به این نقطه رسیدیم.
حالا تو طول این قضیه کلی از خورده مشکلات ما هم حل شده ها. فکر نکن که آره بعد بشینیم 20 ساله بعد، ولی اتفاق شکل گرفته، اون بچهه به اینجا رسیده. حالا تو جامعه مثل جامعه ایران یک سری چیزها در بستر جامعه خیلی سریع رشد میکنه، خیلی زودتر از اون 20 ساله رشد میکنه به خاطر یک سری هیجاناتی که وجود داره. یه سری چیزا نه خیلی دیرتر رشد میکنه. اینجا حالا تو کف اون جامعه در اون موقعیت آدم باید تصمیم بگیره، تعامل بکنه، چونه بزنه. من فکر نمی کنم مثلا یه موضوعی مثل اگه 20 سال پیش داشتیم صحبت میکردیم، 25 سال پیش اگه صحبت میکردیم، مثلا موضوع کرونده ایمیلی پیش پا افتاده ترین خورده فرهنگی که تو جامعه ما شکل گرفت. شما ببین روالش چه شکلی شد دیگه نمیخوام اینو توضیح بدم، همه مردم دیگه میدونن، مثلا اونایی که داخل ایران زندگی کردن در این سالها. این شکلی شکل گرفته دیگه. یه جاهایی ما مجبوریم یه چانه زنی هایی رو هم بکنیم با نهاد قدرت، با نهاد ثروت. یه جایی چانه زنی بکن. اصلا فعال یک حوزه شغلش همینه، شغلش حالا شغل به معنی کسب درآمد نه، کار روزمرش همینه که هی چانه بزنه، هی بره با نهاد قدرت بگه آقا من اینجا رو میخوام، اینجا این خط قرمز تو یه قدم بر عقب‌تر، اینجا یه نبری عقب‌تر این بلا سرمون میاد. اینجوری میشه هی رفت و برگشت رو کنش و واکنش تا آخرش یه چیزی، یه تغییر ایجاد بشه دیگه. بعد تو این بستر تازه قرار بگیره، بره همون 20 سال آینده که دیگه ما پیر و فرتوتیم اتفاق بیفته. آره من فکر میکنم که هست. اگه اینکه بگیم که آقا حتما به جای خوبی میره، حتما اگه بچه ها مثلا الان با بچه ها بگیم 20 سال آینده اتفاق خوبی میفته، نه. مثل اینه که تو یه بچه به دنیا بیاری بگی که آقا این حتما قراره جایزه نوبل بگیره، نه. ولی تا به دنیا نیاریش نمیتونی امیدوار باشی به جایزه نوبل. مثل اون بنده خدایی که میرفت دعا میکنم میگه خدا من اون جایزه برنده شم، اون معصوم میاد به خوابش میگه که عزیز جان برو یه حساب باز بکن حداقل من بدونم با کی طرفم، بعد اوکی مستجاب کنم دعای تو رو. حالا این نمیده تا بچه به دنیا نیاری نمیتونی امیدوار باشی که بچه مثلا بزرگش دانشمند بشه. اما آیا لزوما هر بچه‌ای که به دنیا بیاری دانشمند میشه؟ نه. 1001 پیچ و خم در طول زندگیش هست. ممکنه خدای نکرده دور از جون هر بچه‌ای تو کودکی اصلا مریض بشه، یه حادثه واسش پیش بیاد فوت بکنه، یا نه اصلا به یه راه دیگه ای بره. این پس نیست، لازمش هست ولی تازه اول راهه. تغییر یعنی چی؟ اصلا حفاظت محیط زیست بحثش تغییره. تغییر چی؟ تغییر یک سری روند، تغییر یک سری در واقع پروسه که به شکل سنتی اتفاق افتاده. ما انسان یک روزی یه چیزی از تو زمین کشیدیم بیرون به اسم نفت. بعد دیدیم چقدر جالب این نفته، چقدر میتونه ما کمک کنه. بعد بر پایش صنایع ما شکل گرفته، انقلاب صنعتی اتفاق افتاده، صنایع ما شکل گرفته، درآمد ما بیشتر شده، روی علم سرمایه گذاری کردیم، تکنولوژی که مورد نیازمون بوده روش تحقیق کردیم، هی گسترده تا الان به روزی رسیدیم که یه میکروفون اینقدی ساختیم 3 متر اونورتر داره صدای منو منتقل میکنه. یه اینقدر میکروفون مثلا چه کیفیت خوبی هم داره. به این نقطه رسیدیم ولی تهش چی شده؟ هوا رو آلوده کردیم، گرمایش زمین رو به وجود آوردیم، یه پدیده‌ای به وجود اومده که الان نسل بشر رو هم داره با تهدید روبرو میکنه. من تو حوزه حفاظت محیط زیست دارم چیکار میکنم؟ یعنی دارم چیکار کلی دارم عرض میکنم. ما اصلا موضوع بحثمون چیه؟ موضوع بحثمون این هستش که اون روند سنتیه بود از اول شکل گرفت، یک سری کشور تولید کننده نفت پولدار آورد، بعد یه سری کشور صنعتی پولدار به ارمغان آورد برای جهان، شمال و جنوب جهان تغییر کرد از نظر سیاسی، نمیدونم
قدرت از یه جای دیگه کنده شد رفت یک جای دیگه، اون رواله رسیده به اینجا، من اون رواله رو باید تغییرش بدم. اون رواله باید تغییر بکنه. توی این تغییر یهو ممکنه که شمال و جنوب تغییر بکنه. آگاهی قدم اوله. بعد شما باید بتونی تغییر ایجاد بکنی. بعدش این تغییر ایجاد کردنه اون قسمت اصلی است که طول میکشه. شما ببین الان 30 سال، بیشتر از 30 سال موضوع کلایمت چنج، تغییر اقلیم، گرم شدن زمین به صورت رسمی در جامعه جهانی مطرح شده. 1992 کنوانسیون مقابله با تغییر اقلیم شکل گرفته. همین هفته پیش، حالا این زمانی که ما داریم ضبط میکنیم دیگه، همین چند وقت پیش که توی باکو 29مین اجلاس سالانش بود، کپ 29، و هنوز موضوع سر این هستش که آقا چقدر از تولید نفت در جهان کم بکنیم، چقدر بفرستیم به انرژی های تجدیدپذیر، پولشو کی میده. دعوا سر اینه. در تمام موضوعات محیط زیستی هم دعوا سر همینه. دعوا سر همینه که کجا چه تغییری با چه هزینه انجام بدهیم. آقا منو بردی شما جای جالبیه که حتما بنده خدایی که میبینن نشسته یه گوشه‌ای داره برای خودش جوک میگه و به جوک خودش میخنده، بعد یهو خیلی شدید میزنه زیر خنده. میپرسن چی شد؟ میگه یکی خودم هم نشنیده بودم. حکایت همین ماجراست. آخه برای من همین عجیب میشه. ببینید این مقوله داشتن سرمایه، کشورهایی که سرمایه دارند و خب از اونور ممکنه آلاینده باشند، و بعد به قول شما شمال و جنوب جهانی، که البته رو تعریف اینا 1000 تا بحث میتونیم با هم بکنیم که جاش اینجا نیست. ولی مقوله اینه که در انتها وقتی هم که میخواید شما شیفت بکنید روی سوخت‌های یعنی روی انرژی های تجدیدپذیر از سوخت‌های فسیلی، حکایت همین کنفرانسی که فرمودید مطرح شد که فکر می‌کنم 300 میلیارد دلار توش تایید شد که پرداخت بکنن به کشورهایی که کم برخوردارتر هستند پیش میاد. این کشورها میخوان این مبلغ رو از کدوم کشورها بگیرن؟ از اونایی که پر برخوردارتر هستن، از همونایی که به قول شما شمال جهانی به حساب میان، برای اینکه بتونن شیفت بکنن از سوخت فسیلی به انرژی های تجدیدپذیر. ولی همین کشورهایی که علاقه‌مندن این کار رو بکنن تکنولوژی تغییرش رو ندارن و تکنولوژیش اون کشوره به وجود آورده که خب میخوان پول ازش بگیرن که شیفت بکنن روی انرژی های تجدیدپذیر. برای رسیدن به اون تکنولوژی کار به این نقطه رسیده که خب حالا ما مواجه شدیم با آلاینده و اینجور صحبت ها. یعنی یه مقداری فکر میکنم این تعریف اگر یه مقداری زوم اوت بکنیم میرسه به چالش بین توسعه و حفظ محیط زیست. شما اینو چه شکلی بالانس میکنید؟ این اصل ماجرا اینه که اونی که به فکر توسعه است احتمالاً محکوم میشه به اینکه شما سرمایه‌دار هستی و خب حالا پولی که در آوردی رو باید بدی به بقیه که بقیه هم بیان سعی بکنن برن سمت مثلا سوخت‌های تجدیدپذیر، سمت انرژی‌های تجدیدپذیر عذرخواهی میکنه. و خب مقوله همینه. مقوله اینه که اون میگه من اگه توسعه میخوای این مسیر که باید بریم اینه، و اونی که محیط زیست میخواد، اینا با هم دو کفه یه ترازو به حساب میان که بالانس کردن این با هم سخته. آخه اینو چه شکلی تبیین میکنید شما؟ یعنی چطوری توسعه اقتصادی و حفاظت از محیط زیست رو با هم قابل جمع میکنید؟ ولی خب همه سختی همینه. اول اینکه خب ببین توسعه اقتصادی، ما توی روالی به توسعه اقتصادی رسیدیم در دنیا. حالا کاری ندارم نامتوازن بوده و بعضی کشورها ضعیفتر بودن و بعضی کشورها قویتر شدن و حالا ظلم علیه این بوده و فلان، کاری ندارم به این داستان هستن. ما به توسعه اقتصادی رسیم بر یک بستری که نتیجهش الان جهان امروز ماست. اولا اینکه آقا تعریف ما از توسعه اقتصادی چیه؟ آیا اصلا باید دنبال بکنیم اون توسعه اقتصادی که دنبالش بودیم در این چند قرن اخیر رو؟
آیا اصلا میتونیم دنبال بکنیم؟ آیا توان و ظرفیتی وجود داره؟ این خودش یک سواله، بعد پاسخ گفته بشه. من نمیدونم پاسخشو. به نظر میرسه که نه دیگه، دنیا این توان رو نداره، کره زمین دیگه این توان رو نداره که این توسعه اقتصادی رو با همون بستر قدیمی شکل بده. حتی بسترش رو عوض بکنه، احتمالاً شکل توسعه اقتصادی و تعریف توسعه اقتصادی هم ممکن تغییر بکنه، که تغییر کرده. محیط زیست چیزی از جنس عدالته، حداقل اینجوری به نظر میرسه. حداقل ما روزش رو خوب بلدیم بخونیم که محیط زیست از چیزی از جنس عدالته. حالا خوشخیالیم، ممکنه. واقعیت رو میگیم، ممکنه. اینجا یه توقفی بکنیم با هم. نکته مهمیه. خوشخیالید فکر میکنید در این رابطه یا واقعیت رو میگید؟ یه جاهای آره، یه جاهایی هم واقعیت رو داریم میگیم. منظورم که مفهوم عدالت رو اصلا شما در زیست انسانی، در طبیعت، مفهوم عدالت رو چه شکلی تعریف میکنید؟ آیا اساساً طبیعت عادلانه عمل میکنه؟ سخت شد. با تعریف انسانی نه، طبیعت عادلانه عمل نمیکنه، ولی با تعریف خودش خیلی عادله. از نظر من عدالت، از نظر من شخصی که قطعا هزار تا ایراد داره این حرفی که دارم میزنم، ولی چیزی که من تصور میکنم، یا به قول اهل ادبیات از اینجا که من دنیا را نگاه میکنم، عدالت اولا یه مفهوم بین نسلیه، فارغ از این که یه مفهومی هستش که در همین نسل حاضر و زندگان امروز در واقع در جریانه، یه موضوع بین نسلی هم هست، با زندگان فردا هم ارتباط داره. این قضیه حداقل شرایط داره اینجوری حکم میکنه که سعی بکنی اوکی عدالتی که اون رفاهی که برای خودت میخوای برای بقیه هم بخوای. این یه بخشی دیگه پایداریه. یعنی یه شوخی همیشه میکنیم، مثلا میگه که در مورد حالا دخانیات میگن کم بکش همیشه بکش. این رسما پایداریه دیگه. میگه که افراط تفرید نکن. امروز مثلا روزی 20 نخ سیگار نکش که 20 سال دیگه ریه میه نداشته باشه، اصلا سکته کنی بیفتی بمیری، چون یه بلای سرت بیاد. روزی یه دوست داری سیگار بکشی، روزی یه سیگار بکش پسته، کفایت میکنه دیگه. فشاری هم به بدنت اونقدر نمیاری. حالا دکترها میگه همون یه دونه هم زیاده، ولی حالا ما اغماض میکنیم میگیم بله. یه بخشی هم این پایداری این اتفاقات، پایداری داشته هامونه، چه داشته هایی که طبیعی حضور داشته روی کره زمین، وجود داشته روی کره زمین، چه داشته هایی که خودمون بهش رسیدیم. یه روزی ما اومدیم ماشینالات و نمیدونم صنایع و کلی امکانات برای خودمون درست کردیم. 100 سال بعد دیگه اصلا شرایط رو به یه سمتی بردیم که نه سوختشو داریم، نه فضاش رو داریم، نه دیگه چیزی که بخوایم ازش استفاده بکنیم. این خودش، اینها در عدالت تمام عدالت نیست قطعا، ولی در عدالت میگنجه. و این که یک سطحی از رفاه برای آدم ها، رفاه یعنی که زندگی که در اولا در اون هرم مظلوم که صحبتش میشه، زندگی که اولا هیچ گونه نگرانی بابت اون مقطع هرم نداشته باشی، درباره امید هم داشته باشی برای مقاطع بالاتر هرم. اینا خیلی مفاهیم انتزاعی و خیلی عمیق و مهمیه دیگه. اینو دیگه قبول کن، این اون هرمه اگه توی جامعه شکل بخواد بگی، اون دیگه همون آرمان شهر است، چون خیلی غیر واقعیه که واقعا شما برسی به این نقطه که مقطع این هرم هیچ مشکلی نداشته باشه.
آره برسی به اون نقطه. این خب آرمان شهریه دیگه. وقتی که تو داری به از تغییر حرف میزنی، پس داری به یه آرمان شهری نگاه میکنی اون ته دیگه، که من میخوام برم سمت اون. حالا هر چقدر بهش نزدیکتر بشم بهتره. قدم جلوترم بهتر از قدم عقبترمه. اینه دیگه قضیه. قطعا هم دانش من خیلی خیلی ضعیفه در این مورد. طرز فکر من خیلی خیلی آدم ها در این مورد صحبت کردن. مثلا این تو مقوله اخلاق محیط زیستی و اینا میگنجه، خیلی بحث در موردش، خیلی هم چیز خامیه در دنیای فعلی. شاید اگر بتونیم تغییر ایجاد بکنیم، شاید اگر بتونیم یه جاهایی رو، یه روندهایی رو تغییر بدیم، جامعه و اقتصاد بتونه یه جاهایی خودش بقیه پازل رو تکمیل بکنه. اگه یک راه حل درست بیاد وسط، اگر یک دوراندیشی بیاد وسط، احتمالاً آیندگانی هم یا تو همین زمان حال حول اون یک چیزی شکل میدن. همونجوری که حول نفت، حالا در مورد نفت چون صحبت کردیم، همونجوری که حول نفت یک فقط اقتصاد از زمین بیرون کشوندن و پالایش و سوزوندن که نیست، که حول نفت هزاران اقتصاد ریز و درشت شکل گرفته. از حمل و نقل و لوله کشی و جوشکاری نمونم زیر دریا بگیر، چیز خیلی فنی و اینا، تا همین پلاستیکایی که تمام زندگی ما رو گرفته و حتی دارو. آقا وازلین از کجا اومده؟ از نفت اومده. این پارافین از کجا میاد؟ مثلا خیلی از این موادی که ما فکر می‌کنیم جزء بدیهیات زندگیمون، اینا هم از نفت اومده. اینا اقتصادیه که حول نفت شکل گرفته دیگه. هم حول یک چیز دیگه هم ممکنه شکل بگیره. یک دو، این که همین که این همه اقتصاد حول یه چیزی شکل گرفته، همین کار رو سخت میکنه. گذار از سوخت فسیلی در کلام ساده است، در عمل به این سادگی نیست، اصلا ساده نیست. وقتی که داریم در موردش صحبت میکنیم، حتی داریم در مورد پلاستیک صحبت میکنیم، حتی داریم درباره یک سری داروها و یک سری مواد تو پزشکی داریم صحبت میکنیم، حتی داریم درباره صنعت ساختمان صحبت میکنیم، حتی داریم درباره همه چی صحبت میکنیم، چون در همه جای زندگی ما نفت حضور داره، چه خودمون متوجه باشیم چه نباشیم. پس این هم دشواریشو نشون میده. ممکنه ما اگر موفق بشیم یک جایگزین پیدا بکنیم واسه نفت، علیرغم همه اون تغییراتی که در قدرت و اقتصاد ایجاد میکنه، در چیز دیگه هم ایجاد بکنه، در کسب و کارهایی که حولش شکل میگیره هم ایجاد بکنه. و این نکته مهمیه. امیدوارم برسه به اون نقطه که پایدار بتونه پیگیری بشه. چند تا سوال انتزاعی از شما میپرسم، یه مقدار نیاز شاید به تخیل داشته باشه ولی پاسختون میتونه جالب باشه برام. اگه یه روز همه گونه‌های در حال انقراض در حال حاضر از بین برن، میدونن میخوای به کجا بری؟ چه تأثیر روی زندگی انسان میتونه داشته باشه؟ آیا انسان بدون تنوع زیستی میتونه دوام بیاره یا نه؟ همه گونه انسان هم یک گونه است. هومو ساپین ساپینس، زیرگونه انسان خردمند. اون چیزی که میگن از آفریقا شکل گرفت و رفت و توسعه پیدا کرد و در نهایت ما موندیم تنها گونه ای از انسان، از نخستی ها. انسان هم قطعا از بین میره. اتفاق یک باره نمیافته توی طبیعت. مثلا مثالی که براتون بزنم از اینکه یک باره اتفاق نمیافته در طبیعت، دایناسورها، یکی از نظریه هایی که در مورد انقراض دایناسورها هست چیه؟ برخورد شهاب سنگ. یا آقا شهاب سنگ به زمین برخورد کرد، دایناسورها منقرض شدن. آیا بر اثر یک انفجار منقرض شدن؟ نه. به یک باره همه دایناسورها روی کره زمین از بین رفتن؟ نه.
در واقع در یک فرایند این اتفاق افتاد. به خاطر برخورد اون شهاب سنگ غباری روی جو زمین شکل گرفت که سالهای طولانی این غبار با غلظت نسبتا زیادی ماندگار موند و همین تابش خورشید به سطح زمین رو تغییر داد. دمای زمین افت زیادی پیدا کرد، اقلیم زمین کلاً به هم ریخت. دایناسورها نتونستن در این اقلیم دووم بیارن، یواش یواش منقرض شدن ولی کامل منقرض نشدن. یک سریاشون تونستن با شرایط جدید خودشون رو وفق بدن و تا همین دنیایی که امروز ما داریم توی زندگی میکنیم دایناسورها زندگی میکنن. پرنده ها دایناسورن، یعنی خودشون تطبیق دادن با شرایط جدید دارن زندگی میکنن. حالا فکر کنیم نتونه، هیچ گونه دیگه نتونه خودش رو تطبیق بده. این تصویری که درباره دایناسورها، اول یه سوالی دارم از این تصویری که درباره دایناسورها گفتم شبیه چی بود؟ شباهتی داشت به چیزی در دنیای معاصر؟ خیلی شبیه گرمایش زمین به نظر من میرسه که ممکنه یه روزی با ما این کارو بکنه. دقیقاً داره این کارو میکنه با ما. کلایمت چنج داره با ما این کارو میکنه. حالا شما 97% دانشمندا میگن آقا انتشار کربن و گازهای گلخانه‌ای با منشأ انسانی عاملشه، یا 3% دانشمندان کلا بحثشون این هستش که میگن ممکنه اینجوری هم نباشه، ممکنه اصلا تغییرات کیهانی و مسائل دیگه ای که من سر در نمیارم ازشون مربوط به اختر فیزیک و اینجور داستانا میشه عامل این قضیه است. در هر صورت کلایمت چنج داره اتفاق میفته. یه سری تئوری‌های توطئه‌ای هم در این زمینه مطرح میشه متاسفانه، یعنی برای اینکه جدی گرفته نشه متاسفانه. آره، انکار دیگه، انکارهای بیخودیه که حالا یکی مثل ترامپ میاد یه روز توییت میزنه که ما هم پنجره رو وا کردم تمام آمریکا سفید پوش بود، پس این کلایمت چنج لعنتی که میگین کجاست؟ گرم شدن زمین کجاست؟ یه آدمی مثل ترامپ، حالا ترامپ های کوچولو در همه جا هستن، تو ابعاد دیگه در همه جا هستن، کاری ندارن به اون، داره اتفاق میفته و اهمیتش اونجاست که دقیقا همون بلایی که سر دایناسورها، اون صدها گونه‌ای که روی کره زمین بودن و ما مهره‌دارانی که روی کره زمین بودن و ما بهشون میگفتیم دایناسور، درباره حالا پستانداران و پرندگان و خزندگانی که امروزی روی کره زمین هستند اتفاق میفته. ما هم جزو اوناییم دیگه. حالا اون چیزی که این مجموعه موجودات زنده که روی کره زمین هستن ما بهشون تنوع زیستی دیگه. حالا این یواش یواش هم دارن از بین میرن، یواش یواش هم منقرض میشن. یه سریاشونه میدونیم اثر چیزشون چیه، اثرشون رو زندگی ما مستقیما چیه، تعداد بسیار زیادشون هم نمیدونیم مثلا چه اثری مستقیما رو کره زمین و زندگی ما دارن، ولی میدونیم دارن از بین میرن. ما هم باشون داریم از بین میریم. زندگی به ما سخت میشه. الان تو ایران خیلی بحثه درباره این که فرزند آوری بکنید، فلان کنید، اینجوری بکنید، اونجوری بکنید. نه، درباره حیوانات وحشی چه زمانی جمعیت کاهش پیدا میکنه؟ حالا ما معمولا میگیم آقا شکار غیر مستقیم، شکار مستقیم و نمیدونم بیماری و فلان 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 فلان، ولی مهمتر از همه تخریب زیستگاه. تخریب زیستگاه یعنی امنیت، غذا، شرایطی که حیوان بتونه توش رشد و نمو بکنه. زیستگاه انسان چیه؟ جامعهشه، کشورشه. وقتی که اقتصاد خوب نیست، شرایطش خوب نیست، آدم‌ها احساس میکنن که فردشون خبر ندارن. به قول یه دوستمون که بچه داره میگه من واسه بچه‌م پوشک میخرم جیشی 10,000 تومن. وقتی که این اتفاق میفته، شرایط سخت میشه، خودمو ترجیح میدن کمتر بچه دار بشن. واکنش ما به وضعیت زیستگاهیمون هم این شکلیه دیگه. ما ترجیح میدیم کمتر بچه دار بشیم چون شرایطی که میخواد رو، رفاهی که تو ذهنمون رو نمیتونیم که واسش فراهم بکنیم. اینجوری میشه که جمعیت ما هم کم میشه. یا حالا ما یه آپشن داریم مهاجرت بکنیم بریم خارج. حالا خارج هم فکر کن شرایط محیط زیست که بالاخره جهانیه دیگه، یه اتفاقی بیفته،
اونجا هم همه دنیا بره به این سمت، آدم‌ها یواش یواش جمعیتشون کم میشه، همونجوری که گونه‌ها یواش یواش جمعیتشون کم میشه. ما هممون باید در یک سیکل قرار میگیریم. تنها چیزی که فکر کنم در سیکل قرار نمیگیره این سوسری‌های حمام هستن. اینا هستن، همیشه هستن، جونوران بسیار مقاومی هستن که اونا بعد از انفجار اتمی هم اونا زندن. واقعا از نظر علمی اینا بعد از انفجار اتمی هم دوام آوردن. آره، پس اگر همه از بین برن، انسان قطعا اگر زودتر از بقیه از بین نرفته باشه بعد از بقیه همون موقع از بین میره، بعد از بقیه هم نمیتونه بمونه. به نظرتون آیا طبیعت حق گرفتن انتقام از انسان داره یا نه؟ طبیعت داره کار خوش رو میکنه. یه استندآپ کمدی میدیدم، فکر کنم لوی سی کی بود، فکر میکنم اگه اشتباه نکنم، که داشت میگفتش که یه سری فعال محیط زیست وای میسن آقا بریم زمین رو نجات بدیم، بریم نمیدونم زمین داره از بین میره ما باید اقدام بکنیم و اینا. بعد میگفتش که من سوال اینا چی میگن. حتی این استندآپش به نظرم بسیار هوشمندانه و علمی بود، کاملا باهاش موافقم در این زمینه. اینا چی میگن؟ اگه بریم مثلا 1 میلیارد سال بعد از حضور انسان، بعد از انقراض انسان روی کره زمین، 1 میلیارد سال بعد از انقراض انسان روی کره زمین مثلا بری از کره زمین بپرسی ببین انسان ها چی شدن روی تو زندگی میکنن، میگه انسان کدوم بود؟ اونا یه چیزی بودن، موجوداتی بودن قرار بود من هورمون پلاستیک تولید بکنن، بعدم از بین برن، کارشون کردن و از بین رفتن. ما همینقدر واسه زمین مهمیم احتمالا. و درست هم میگه، کره زمین شرایط خیلی بدتر از حضور انسان رو هم سپری کرده، حیات روی کره زمین دوام پیدا کرد. انقراض‌های بزرگ که ما الان تازه داریم میگیم هنر کردیم، ما انسان‌ها شیشمیشو داریم رقم میزنیم، 5 تا قبل از اصلا حضور ما روی کره زمین اتفاق افتاده. ما باید فکر خودمون باشیم، ما بریم کاسه گدایی رو برای خودمون دست بگیریم بچرخونیم، نه برای کره زمین. کره زمین اهمیت نداره حضور ما روش براش، حالا اگه بگیم موجود زنده است و این حرفا. من یادم دهه 70 یه سیلی تو شهرستان نکا رخ داد، تو شرق استان مازندران. یه سیلی رخ داد و اون موقع یه هفته نامه‌ای بود به اسم پنجشنبه ها، اصلا اسمش پنجشنبه ها بود، کلا هم حوزش حوادث بود. یادم تیتر یکش این بود: سیل نکا چوب خدا بود. آیا طبیعت حق داره انتقام بگیره؟ طبیعت با قوانین خودش داره کار میکنه، ولی اگه یه جای کار کرده این رو داره که شما بگی که این دست درازی رو تو طبیعت کردم و پیامدش برای من انسان این شد و دیگه این کارو نکنم، طبیعت ازم انتقام نگیره. اگه بخواد این کار کرده داشته باشه، من قول میدم که این انتقام طبیعت چیز درستی باشه و حقم داشته باشه طبیعت این کار رو انجام بده. اگه به عنوان یه فعال محیط زیست مجبور باشید بین حفظ محیط زیست و توسعه اقتصادی یکی رو انتخاب بکنید، کدوم رو انتخاب میکنید؟ خودم رو هیچ وقت تو شرایطی قرار نمیدم که تو این انتخاب قرار بگیرم. این دقیقاً انتخاب توسعه ناپایداره. این دقیقاً همون چیزی بوده که ما رو رسونده به اینجا. اصلا دقیقاً برای همین پرسیدم. شما در واقع نمیتونید به پایداری برسید و به توسعه برسید، پایدار باشه توسعه‌تون و توجه نکنید. یه مفهوم خیلی ساده‌ای که درباره توسعه پایدار ما میگیم که کره زمین مثل یک توپه که روی 3 تا پایه است. دیگه به کمی فیزیک بلد باشیم میدونیم که جسمی که روی 3 تا پایه است، هر پایش که ورداری میفته. این 3 تا پایه چیه؟ جامعه، مردم، 1، 2
اقتصاد مردم، این اقتصادی که داره شکل میگیره حولش، اینا کلمات در معنی کلان داره استفاده میشه. جامعه مردم. و 3 محیط زیست و منابع طبیعی، یعنی دارایی های زمین، واقعیت هایی که روی زمین هست از نظر محیط زیستی و باید باشه که زندگی و حیات رو تضمین بکنه. هر کدوم اینا رو بکشی میفته، هر کدوم اینا رو. این پایدار نیست. اگر شما بخوای بگی که بین این یا این انتخاب بکنم، به هر سمتش بری میفته. یعنی شما بگی آقا من توسعه اقتصادی میخوام بذارم کنار، برم سمت محیطیست، سقوط میکنه جامعت. بخشی از فعالین تو این حوزه هم همینقدر دوگیم بهش نگاه میکنه، یعنی حواسشون به توسعه پایدار نیست. علت این که پرسیدم این سوالو که برسیم به این دوراهی که آیا اصلا میشه یکیشو انتخاب کرد بدون در نظر گرفتن دیگری همینه، چون بخشی از جامعه واقعا اینجوریه. یعنی بخشی فقط توسعه اقتصادی رو میبینه، بخشی فقط حفظ محیط زیست رو میبینه و در هم تنیدگی این دو با هم رو نمیبینه. یه خیلی سوال عجیبیه این که میخوام بپرسم، چون به انتهای گفتگو هم نزدیک میشیم. قبل اینکه سوال عجیب تو بپرسی یه چیزی بگم. ما تو ایران خیلی این موضوع رو میشنویم. من خب سالها خبرنگار بودم، حالا از فعال محیط زیستی رسیدم به خبرنگاری و حالا الان بیشتر سعی میکنم کار مشاوره و حالا کار رسانه‌ای هیچ وقت کنار نذاشتم. من زیاد از مسئولان ایران شنیدم و حتی از خیلی از مردم هم شنیدم که آره اروپایی ها، آمریکایی ها، حالا شمال جهانی اینا به توسعه اقتصادی رسیدن، حالا میتونن فکر محیط زیست بکنن. ما باید اول به توسعه اقتصادی برسیم بعد فکر محیط زیست بکنیم. این مثل نگاه کردن به محیط زیست مثل نگاه کردن به فدراسیون فوتباله که اوکی حالا وضع مالیمون هم خوب بشه، خب لیگمون هم دست برتر میشه و میریم بازیکن رونالدو رو میاریم بازی بکنه و اینا، خب توسعه پیدا میکنیم. این یه نگاه اشتباهیه. به علاوه اینکه یه نکته هم نباید توجه بکنیم، الگوی توسعه در هر جای، این جمله رو زیاد شنید که الگوی توسعه یونیکه، منحصر به فرد در هر جایی، در هر کشوری، در هر جامعه ای. این یعنی چی؟ یعنی این که وابسته به محیط هم یعنی چی؟ وابسته به اقلیم و طبیعت اونجاست که شکل میگیره. اگر اروپا این فرصت رو داشت که 90% جنگل‌هاش رو تا زمان جنگ جهانی دوم از دست بده و در واقع بعداً بتونه با اون رشد اقتصادیش یک تغییری ایجاد بکنه توی قوانینش و حزب سبزهاش قدرت بگیرن و قوانین محیط زیستیش و اینو قدرت بگیرن، شانسش بود به خاطر اقلیمش. در یک اقلیمی با شکنندگی بسیار کمتر در واقع اروپا حضور داره و خب این اقلیم بهش کمک میکنه. کما که در همون اروپا، حالا اگر منظور اتحادیه اروپا نیست، قاره اروپاست، در همون اروپا انگلستان در همین 80-90 سال پیش در یک روز بیش از 4000 نفر به خاطر آلودگی هوا میمیرن. در همین انگلستان، در همین لندن. تازه یه جاهای اقلیم حتی جوابش هم نداده، کمکش هم نکرده. اما یک اقلیم مثل ایران اصلا شوخی بردار نیست. اصلا شوخی بردار نیست. شما ببین در یه بالانس 20 ساله، یه رفت و برگشت 20 ساله درباره برداشت، اضافه برداشت از منابع آب این کشور چه مصیبتی رو رقم زده. درباره فرونشست، درباره خشک شدن رودخانه ها، درباره مسائل خشک شدن تالاب ها و مسائلی که به دنبالش واسه ما اومده، مهاجرت کشاورزا، تهدید امنیت غذایی که یکی از مهمترین فاکتورهای یک جامعه است، امنیت غذایی، تهدید اون، نمیدونم بیکاری، مصیبت، بدبختی تو خیلی جاها کشه، هم جازموریان که تو خود اول همین صحبت گفتی،
آقا تو جازموریان چه اتفاق افتاد؟ این مردم های همیشه فقیر بودن؟ این بندگان خدا یک چندین قرن دارن اونجا زندگی میکنن. اگه همیشه با این فقر زندگی میکردن که خب نباید دوومی آوردن. این فقر مال همین چند سال، مال همین 2 دهه اخیره. این مصیبتی که این بندگان خود گرفتارشن مال همین 2 دهه اخیره. این بالانسیه که ما به هم زدیمه. پس یه جایی مثل ایران با این اقلیم شکننده اصلا نباید به این فکر کنه که چون اون تو اروپا این کارو کرد منم اول برم این کارو بکنم بعد بیام حالا خرج کنم با پول. یه از این چیزهای بامزه، این جمله های انگیزشی تو حوزه محیط زیست داریم که میگه تنها آخرین رودخانه، اگر آخرین رودخونه، تنها زمانی که آخرین رودخونه آلوده بشه و آخرین درخت قطع شه و آخرین ماهی صید شه و اینا، اون موقع است که میفهمیم پول رو نمیشود خورد. حالا یه تا یه حدی اینجا هم جواب میده. با پول میخوای چی رو بخری؟ با پول میخوای بری تالاب انزلی درست بکنی؟ با پول میخوای بری خاک بخری؟ با پول میخوای بری جنگل هیرکانی تو علم بکنی سیل نیاد؟ دیگه اصلا انقدر نابود کردی که اون پولم نخواهی داشت. که الان داریم به اون سمت میریم، نه به توسعه اقتصادی رسیدیم نه محیط زیستمون رو نگه داشتیم. میگن راه رفتن کپک اومدیم یاد بگیریم، راه رفتن خودمونم یادمون رفت. الان همینه دیگه، الان نه پول داریم نه محیط زیست دیگه. خب به کجا داریم میریم؟ قصه اینه. حالا اون سوال سخت تو بگو. داشتم واسه خودم زمان میخریدم. در رابطه با تعریفی که کردین، البته راجع به این تعریف شمال و جنوب جهانی نقدهایی هم وارد هست، چون خیلی تعریف شاید نمیدونم شاید خیلی دقیقی نباشه. کشورهای نوظهور رو نمیشه توش تعریف کرد مثل برزیل و آفریقا رو، و به عنوان مثال شما چین و هند رو به عنوان ذیل این دسته‌بندی جنوب جهانی در نظر میگیرین، ولی واقعیت اینه که این گونه نیست، چون در بسیاری از مقیاس‌ها کشورهای قدرتمندی به حساب میان و حتی دست به نوعی از اگر اون مفهوم استعماری رو نگاه بکنید دست ممکنه به نوع استعمار اقتصادی هم بزن. حالا من از اینا رد میشم، خیلی نمیخوام ورود بکنم به این مسائل چون خیلی ممکنه درگیر محیط زیست نکنه ما رو. چی دست؟ آره. سوالم از این منظر سخته که خیلی دیگه انتزاعیه ولی براش دلیل میخوام برای پاسخم. اگه شما بتونید فقط یک بخش از محیط زیست رو نجات بدید، فقط یه بخش، چی رو انتخاب میکنید؟ جنگل رو، هوا رو، دریا رو و چرا؟ میدونم که وابستگی اینا به هم دارن ولی انتزاعیه سوالم. آره. چیزایی که اسم بردی اینا تغییر میکنن، اینا ثابت نیستن. شازده کوچولی یادته میگفتش که اون جغرافی دانه میگفتش که گلا رو هم شما یادداشت میکنی؟ میگفت نه، گلا فانی هست، ما فقط چیزایی که هستن رو یادداشت میکنیم. بسیار عجیبه که یه کوه جاش رو عوض بکنه یا مثلا یه رودخونه خوش بشه با این حرف. حالا اون بنده خدا آنتوان دو سنت اگزوپری که اصلا تو وسط اقیانوس هم گم شد و هیچ وقت هم پیدا نشد و روح شاد باشه، یه دوتا جمله گفت ما تو صحبت رو بتونیم حرف بزنیم در موردش. حالا اینکه شوخی میکنم، ولی موضوع این هستش که کوه، جنگل، حالا جنگل به معنی عامش، دریا، اینا قابل تغییره. اینا قابل تغییره. بارها عصر یخبندان پیش اومده. ببینید که اروپا کل جنگل ها شد زمان آخرین عصر یخبندان که حالا چند میلیون سال پیش اعدادش رو یادم نیست از دست داده، ولی جنگل های هیرکانی ما به خاطر ارتفاع البرز حفظ شدن. به خاطر همین اصلا اهمیت دارن جنگل های هیرکانی. اینا پس تغییر میکنن، چیزایی هستن، چیزای ثابتی نیستن. اما فکر میکنم چیزی که نیاز به نجات داره روی کره زمین حیاته. حیات.
شما میگی مثلا من میخوام در دراز مدته، چون سوالت انتزاعی، منم این رو دراز مدت در نظر میگیرم. حالا به بحران‌های امروز و دیروز و 50 سال 100 سال دیگه به این فکر نمی‌کنم. دریا ممکنه خشک بشه. تمام کویرهای ایران یک زمانی دریای تتیس بوده. شما الان تو پارک ملی کویر که میرید فسیل‌های دریایی می‌بینید. دریا ممکنه خشک بشه. چه می‌دونم جنگل ممکنه از بین بره. کوه ممکنه رانش زمین و اینا، اصلا حرکات تکتونیک زمین ممکنه اصلا تغییر بکنه شرایطش، همه چی. اما چیزی که روی کره زمین کاملا یونیکه، کاملا منحصر به فرده، حداقل تا این جایی که دانش بشر داره جواب میده، حیاته. چیزی که نیاز به حفظ داره، چیزی که نیاز به تلاش داره و ما هم شاملش هستیم، اون حیاته. یعنی حضور و پویایی مواد در یک فرایند هوشمندانه. حیات یعنی این دیگه، در یک فرایند هوشمندانه، فرایندی که میتونه خودش رو بازسازی بکنه، میتونه تغییر بده خودش رو و خودش رو میتونه وفق بده با شرایط. این تنها چیزی هستش که روی کره زمین ماندگاره. حالا جنگله یه کمی مربوط به این قضیه میشد، داشتی میگفتی، ولی اون 4 تا مولکولی که کنار هم شکل قرار گرفتن با آرایش های مختلف دی ان ای موجودات زنده رو تشکیل دادن و کروموزوم های موجودات زنده رو تشکیل دادن و این هنری هستش که نمیدونم طبیعت، خلقت، خدا، نمیدونم هر که هر اسمی میخواد روش بگذاره که با 4 تا دونه مولکول چی کار کرده روی این کره خاکی. این به نظرم این هنره و این باید حفظ بشه. همون جوری که مونالیزا رو برمی‌داری میذاری توی موزه لوور، جلو شیشه میکشی، شیشه نمیدونم ضد فلش دوربین میکشی و فلان میکشی و این حرفا، این احتیاج به حفظ داره. اون 4 تا با اون 4 تا مولکول ببین چیکار کرده. اون حیاته واسه من اهمیت داره. اون حیات، اون اتفاق حیاته. وگرنه تا الان روی سری سیارات آب کشف شده، الکل کشف شده، مواد معدنی مثل آهن اینا به نظر میرسه کشف شده، هیدروژن و هلیوم هم که اصلا جزء مواد بیگ بنگی هستند دیگه، جزء اتم های بیگ بنگی از اول بودن، از اول حیات. پس اینا هستن، ما نیستیم که به قولی سور و سات بکنیم دور هم باشیم. به قولی جوجه و چه میدونم نوشابه و منقلش و اینا هست، ما باید باشیم که سور و سات بکنیم اون وسط. داستان اینه، حیات اون اتفاق یونیکی هستش که اون نقطه آبی کمرنگ رو توی گیتی تشکیل داده، اون پیل بلو دات مشهور کارل ساگان رو تشکیل داده که تمام زندگی ما، هر آدمی که میشناسیم، هر داستانی که خوندیم، هر چی از تاریخ، همه جنگ ها، عشق ها، نفرت ها، دوستی ها، همه در اون پیل بلو داته. حیات این تغییر و این تفاوت رو ایجاد کرده توش دیگه. پس حیات از همه چی مهمتره روی کره زمین. راجع به آب و الکل صحبت کردین. حالا من نمیدونم، آبو میدونم کجا بوده، ولی الکل من مطمئنم هر جایی که کشف شده باشه بشر زودتر از مریخ خودشو به اونجا میرسونه. ولی چون این موضوع رو بیان کردین، یه سوال جالب دیگه هم بر من وجود اومد به عنوان سوال آخر. باز از نگاه داروین رسیدن ما به این نقطه، هومو سیپینز شدن، یعنی انسان خردمند هوشمند شدن، مستلزم میلیون ها سال زمان بوده و حداقل 7-8 میلیون سال گذشته از وقتی که ما فقط از شامپانزه ها جدا شدیم. اگر تا امروز هنوز شواهدی یافت نکردیم از حیات در سیارات دیگه‌ای، فکر میکنی اگر
شواهدی پیدا بکنیم در سیاره‌ای که حیات داشته و عمر اون سیاره و عمر حیات در اون سیاره از عمر حیات در سیاره ما بیشتر بوده باشه، یک، با موجودات پیشرفته تری اونجا مواجه خواهیم شد یا نه؟ دو، وضعیت محیط زیست در اون سیاره در اون لحظه در چه حالی است؟ یه بخش مهم سوال زیست شناسیه، نه لزوما ممکنه با موجودات پیشرفته تر، تکامل یافته تر، حالا بعضیا میگن، یا اینکه موجوداتی که بیشتر در چرخه تکامل دگرگون شدند و چرخه فرگشت همون منظورمه دگرگون شدند و حالا چیز عجیب غریبه. نه لزوما اینجوری نیست. محصول محیط هم هست، فرگشت محصول محیط هم هست و تغییرات محیط هم هست. ممکنه اون سیاره داستان دیگه رو داشته. اصلا ما این 4 تا مولکولی که گفتم در دی ان ای انسان، اون ماده زیستی انسان وجود داره، اصلا ممکنه حیات با مولکول‌های دیگری شکل بگیره در جای دیگه. حیات که لزوماً قرار نیستش که همیشه این شکلی باشه، که ممکنه مثلا یک شکل هوشمندانه از مواد پویا در جای دیگه شکل بگیره که ما حتی ممکنه نفهمیده باشیم که این اسمش حیاته. ممکنه هر چیزی امکان پذیر، اما بعیدم نیست. ممکنه 5 میلیارد سال قبل از تشکیل زمین اصلا یه جای حیاتی تازه اون موقع منقرض شدن، تمام شدن، رفتن، حیات از بین رفته. ما بریم ببینیم که یه شواهدی ببینیم که نه اینا مثل این که یه گندایی که ما زدیم اینا هم زدن. حالا من میترسم ما نگران این باشیم که چرا این گندایی که اینا زدن زودتر به ذهن ما نرسید که بزنیم. چرا به ذهن ما نرسید که کاش ما این کارو، چرا ما کوه رو منفجر نکردیم. سپاس از محبت شما. ممنونم که دعوت من رو فیوز پذیرفتین. گفتگوی جالبی بود. من سوالات متعددی پرسیدم که بخش ازش انتزاعیه، چون معمولا سوالات انتزاعی رو برای این میپرسم که ذهن مخاطب نسبت به چیزایی که تصور نمیکنه هم باز بشه. یعنی اصلا کارکرد سوال انتزاعی اینه که باعث میشه که مخاطبی که با این بحث ها حتی آشنا هست هم بیرون این چارچوب فکر بکنه، چون متاسفانه ما به عنوان بشر، خود نوع بشر رو میگم، همیشه با مسائلی مواجه میشیم که فکرش رو هم نمی کردیم. یعنی تو مسیرش میریم جلو ولی فکر نمی کردیم که کاری که میکنیم منجر به فلان حادثه، فلان اتفاق یا فلان پیامد بشه. برای همین خیلی برای من مهمه که حتما سوال انتزاعی بپرسم که ذهنمون رو از این چارچوب ها رها بکنه. خلاصه سوالات متعددی پرسیدم از شما، اذیتتون هم کردم. اگر موضوعی هست که دلتون میخواد بیان بکنید و تو سوالات من نبود، یا درخواستی از مخاطبی که هر چند ممکنه کمی نباشه ولی حتما کیفی هست که این برنامه رو میبینه دارید برای محافظت بیشترش از محیط زیست، من شنوا هستم. خیلی از آدم ها منو میبینن، حالا شغل منم مثل خیلی از مشاغل دیگه، درگیری های منم مثل خیلی از مشاغل دیگه یه چهره مثلا جذاب بیرونی داره. آدم ها خوششون میاد، مثلا یه خوش با حالت، میری طبیعت، میری دنبال آهو، میری دنبال مثلا فلان جا، میری واسه همچین قضیه کار میکنی. یه سختی های داخلی داره که یکی از سخت‌ترین قسمت‌هاش همون چالش هایی بودش که اون اول گفتم. چالش های اقتصادی واسه زندگی شخصی آدم داره. ممکنه شما درگیری هایی پیدا بکنی که ممکنه واسه ضررهای روحی و روانی، ضررهای جسمی، اینجور چیزا داشته باشی. حالا نه که اینا که میگم لزوما همش واسه خودم اتفاق نیفتاده، و چیزای دیگه، یه کلنجارایی هم خب با خودت و خانوادت تو اینا ممکنه بخوای بری و این قصه. به ما میگن آقا چقدر جالب، چه کار باحالی داری انجام میدی و ما چجوری میتونیم فعال محیط زیست بشیم؟ میگم هر آدمی باید فعال محیط زیست باشه اگر
براش اهمیت داره. و آخه من کارخونه دارم وقت نمیکنم. من اتفاقا تو از همه بهتر باید فعال محیط زیست باشی، به خاطر اینکه تو هستی که میتونی مثلا یک سیکلی رو تو کارخونه تغییر بدی، با یه تغییر 10% یه تأثیر 50% روی مثلا آلودگی کارخونت بذاری، بهتر بکنی وضعیت رو. یا تو هستی که مثلا میتونی، تو برنامه نویسی هستی که میتونی یه برنامه، یه کدی رو بزنی، یه برنامه رو بیاری بالا که آدم‌ها رو از یک سری کارهایی که باعث میشه که مثلا زباله بیشتری تولید بکنن، هوا رو بیشتر تولید بکنن، بی نیاز بکنی. پس همه میتونن فعال محیط زیست باشن و به نظرم باید باشن. یعنی فعال محیط زیست همون جوری هستش که ما چجوری واسه سلامتی خودمون یه کاری انجام میدیم، چه میدونم دستمون تو دو شاخه نمی کنیم، چه میدونم از یه طرف ورزش میکنیم، از یه طرف سیگار نمیکشیم، یه کارای اینجوری میکنیم. فعال محیط زیست هم تو همین کتگوریه، یعنی واسه زندگی خودمون باید یه کاری انجام بدیم، این کارا رو باید انجام بدیم. لطفاً هر کاری که میکنید، هر کاری دوست دارید انجام بدید، یه چند تا سوال تو ذهنتون جواب بدید. آیا این کاری که من دارم میکنم باید انجام بدم؟ حیاتیه؟ اگه انجام ندم مثلا یک جانی، یک زندگی به خطر میفته یا سخت‌تر میشه، یا این تأثیر این کاری که دارم میکنم به جهان غیر از من چیه؟ الان مثلا من این بطری آب رو دارم از اینجا میخرم، چه تأثیری داره؟ چون پلاستیکش رو میرن محل دفن زباله، من میندازم دور دیگه. دور کجاه؟ این دوری در مورد زباله من میگم آقا خودتون سوال کنید که آقا دور کجاه؟ اینو میندازم دور کجاه دقیقاً که داری میگی؟ یا مثلا آقا میره رو هوا، دودش میره هوا کجاه؟ به اینا فکر کنید. اینا اگر هم نمیدونید گوگل ساده میتونید بکنید، یه چیزهای خیلی زیاد در این مورد در اینترنت پیدا میکنید. این سوالا رو خودتون بپرسید، به غیر از من رو چه چیزهای دیگه تأثیر داره؟ و اینکه اگه تأثیرش زیاده و من نمیتونم انجام ندم این کار رو، اوکی، چه راه حلی باید پیدا بکنم؟ یا وقت هستی میگی یه کاری حیاتی نیست من انجام نمیدم، من تو خونم دستگاه سرخکن نمیخرم، حیاتی نیست واسم، یه مایتابه رو گاز میذارم سرخ میکنم، این همه روغن و دما و برق و اینا سعی میکنم استفاده نکنم، چون تو روند تولیدش هم یه عالمه مواد و آب و نمیدونم سوخت فسیلی استفاده شده، من سعی میکنم این کار رو انجام ندم، برام حیاتی نیست انجام نمیدم. یه وقتی هستش که برام مهمه یخچال باید خونم داشته باشم، برام مهمه نمیتونم خونم یخچال نداشته باشم با وجود همه این چیزایی که داره، ولی یخچال انرژی مصرف میکنه، حالا مواد و اینام که استفاده شده دیگه. خب حالا این میفهمم که آره این اتفاقات رو داره، چی کار بکنم که این حداقل در بهترین حالت خودش استفاده بکنمش؟ در اصلا باز نذارم، درست دماش رو تنظیم بکنم، حواسم باشه که مثلا مواد غذایی اول بذارم که دماش بره، بعد بذارم وجود همین راهکارهایی که الان فت و فراوونم هست اینا استفاده بکنم. یا مثلا در مورد لباس، آیا من واقعا لازم دارم این لباس رو بخرم؟ واقعا لازم؟ اگه لباس رو نخرم لخت میمونم؟ یا مثلا واقعا لباسام زشت و واقعا زشته، یا نه از مود افتاده که دارم این لباس رو میخرم؟ و اینکه این لباس چه تأثیری واسه من داره و اگر مجبورم بخرم چقدر. تو آمریکا یه کمپینی رو افتاده بود از آدما میخواستش که لباساشون رو حداقل 3 بار استفاده بکنن، و فست فشن مثلا تبدیل کرده بود آدم ها رو به لباس های یک بار مصرف. خب اینا مسائلی هستش. شما اینجوری میتونید فعال محیط زیست بشید در زندگی خودتون. مادر خود من
خیلی بیشتر از من تاثیرگذاره در زندگیش روی محیط زیست. به خاطر اینکه تو خونه مادر من شما جرئت نداری که یه زباله خشک رو بندازی تو سطل زباله تر، یا شیر آب رو زیاد باز بکنی، یا برق بی خودی روشن بذاری. شما جرئت نداری این کارو بکنی، ایشون نمیذاره این کارو بکنی. این همین چیزا از آدمای فعال محیط زیست میسازه. حالا شما بعداً دوست داشتی برو کار دیگه هم بکن، تاثیراتتو بیشتر کن، رو زندگی خودت اول تاثیر بذار. اینه. خیلی ممنون که گوش کردید. واقعا من زیاد صحبت کردم، ولی این 3 سوال رو سعی کنید از خودتون بپرسید درباره هر کاری. سپاسگزارم از شما که دعوت منو به فیوز پذیرفتید. احساس میکنم جامعه نیاز به تلنگر داره. با همه تنازعاتی که در این مکالمات همیشه هست، یعنی یه نفر ممکن توسعه گرا باشه، یه نفر بیشتر به محیط زیست توجه بکنه، بخش از جامعه ممکنه انقدر احساس فشار در حفظ محیط زیست رو زائد بدونه، بخشی درگیر توهم توطئه هستند، بخشی هر کس به گونه‌ای. منظورم اینه که خیلی تضارب آرا در این زمینه زیاده، ولی فکر نمی‌کنم میان همه آدم‌هایی که با هم تضارب آرا دارن هم اهمیت محیط زیست نادیده گرفته بشه به عنوان زیستگاهی که هر روز باهاش مواجهیم. بنابراین امیدوارم که یک تلنگر باشه برای جامعه. فکر کنم درخشان ترین جمله‌ای که تو این گفتگو رد و بدل شد جملات آخر، بین جملات آخر شما بود، اینکه وقتی رو میندازیم دور، دقیقاً دور کجاست. این خیلی جمله مهمی بود که امیدوارم مخاطبم بهش فکر بکنه. امیدوارم لذت برده باشید از این گفتگو و حواستون به رد پای کربنیتون هم باشه. هفته بعد با فیوز آینده میبینمتون.